بالا پایین داشتیم، دوباره هدف چیدن داشتیم، بک ترک داشتیم، دایرکشنال چنج داشتیم، محدودیت تکنیکال داشتیم، ریبوت داشتیم و الان ردمپشن آرک. ویدیو گیم به معنای واقعی. اینجا به جای دیویل میکرای 4 که گیم پلی خوبی داره ولی پکیج کاملی نیست و اثبات اینه که اون پکیج باید کامل باشه تا بشه لذت برد، نسخه 5 رو میگیریم که تقریبا از انتظارها فراتر میره. نسخه 5 جایی که میگید هولی شت من کاتسینم یا کاتسین من، و اثبات دیگه‌ای که به قول ایتسونو بتونه ثابت کنه هنوز توی ایندستری جایی برای این سبک گیما هست اگه به اندازه کافی خوب باشد. این ویدیو چند بخش طولانیه، پس بذارید یه گوشه کاراتون رو بکنید که کلی حرف داره بزن. みんなが期待してる以上のゲームになってると自信を持って言えます。ぜひ期待してください。دیوید میکر خلاصش اینه. دقیقاً گیمی که تو صورتت میگه میخوام حس خفنی به خودت داشته باشی مای کینگ که این بازی رو میکنی. ولی اگه زیاد تو بحرش بریم میبینیم میازاکی اون پشت بهت میخنده و کم کم ترک‌های سولز پخش میشه و میرینه بهت برای اینکه خوب بازی نمیکنه. اگه میخوای میتونی چیزای خفنی رو تجربه کنی but you gotta earn it. تو لیتس پلی دیویل میکر 5 یا اون مثلا پادکسته راجع به دیویل میکر 5 خب یکم صحبت کردم و اینکه گیم با ارزشیه. کلا مسیری که طی کرده چه تا نسخه 3 برسه و استاندارد بچینه برای صنعت گیم و ژانری که توشه، چه تا نسخه 5 که اون کامبک آرکه باشه، ریبوت یه ریبوت باشه، هر چی میخواد باشه، اون مسیر خیلی لذت بخشه. چه پشت صحنه خیلی چیزا رو بدونید، چه فقط طرفدار سری بوده باشید و به نسخه 5 رسیده باشید. اون حس دیسکاور کردن کمبو و دایورسیتی که داره کافیه برای اینکه هر کسی رو بخره. و به قول من فکر نمی کنم هیچ کسی گیم اکشن رو به چشم گیم فایتینگ بازی کنه به جز دیویل میکرای. و این تعریف از اثر مشخصا همینطوری میشه لذت برد، اما با درک بیشتر، یاد گرفتن جامپ کنسلینگ و هزار تا کوفت زهرماری که بازی بهتون میده اصلا فوق العاده است. و خیلی مهمه که چطور جوری سراغ بازی میرید و تصور که از بازی دارید چیه، چون اون دیدگاهتون یا پلی استایل خودتون رو عوض میکنید، به یه ساید دیگه از بازی توجه میکنید، میبینید همه چی عوض میشه و تازه میفهمید آها چقدر بازی میتونه خوب باشه یا میتونه چقدر بد باشه. به نظرم نمیشه همینطوری پیکاپش کرد و بگی اوکی میخوام تمامش کنم یه بار حال کنم بره. باید براش وقت بذاری. و اصلا کاش از همون اول که بازی رو شروع میکنی دیفیکالتی بیشتر از دویل هانتر داشت، چون حس میکنی خیلی راحته و برای خیلی حس میکنم سان آف اسپارتا اون جایی میشه که بیشتر لذت رو بازی میبرن. ولی خب اوکی 11 سال بازی نبوده، میخواسته یکم راحت تر باشه وارد شدن بهش که توتالی اوکی. برای این ویدیو ریسرچ های مختلفی زدم حتی راجع به ریس ترین چیزها و اگه دیده باشم 10 نفرم یه جور واکنششون دادن قطعا قراره بهش اشاره کنم. مثلا یوتیوبر رو یا مخاطبایی دیدم که با بازی ارتباط نگرفتن و چون صرفا همینطوری رفتن جلو تموم کردن فکر کردن بازی کانتنت نداره و اینطوریه که بازی تو 15 ساعت تمام میشه و کاملا اشتباهه. شما به یک جایی توی بازی میرسید به جای اینکه بخواید دیفالت چند تا اتک بزنید انیب بمیره، دوست دارید زنده بمونه تا بتونید به روش استایلیش تری بکشیدش. مخصوصا که لول اپ توی بازی میشه گفت تقریبا وجود نداره و هرچی ابیلیتی آنلاک میکنید اگه قرار نیست شما بهتر شید کرکترتون هم بهتر نمیشه. که این تغییری که نیاز دیمندی که بازی داره برای گیم پلی یا مایندست میتونه باعث دور شدن یا خیلی نزدیک شدن به اثر بشه. یعنی قشنگ طوریه که نمیشه خودت هیچ حسی نداشته باشی. DMC کاری میکنه که اگه میبینی دانته با خودش حال میکنه، نیرو اعتماد به نفس داره، ورجیل خیلی کالم و پرسایز توی حرکاتش، تو هم دقیقا همونطوری پلی میدی و همون حس رو میگیری اگه خوب مکانیکا رو در. عملا اینطوری میتونم بگم که DMC 5 رو خیلی راحت میشه تو کاتگوری گیم گیت گود گذاشت. میتونید کل بازی رو با یکی دوتا کمبو برید و رد کنید، ولی این چیزی نیستش که ورجیل، دانته یا نیرو انجام بدن. ایتسونو کلا از زمانی که اسپشیال ادیشن نسخه 4 میاد اینطوری که دیگه اونقدر گیم تو خودم ندارم که بخوام روش کار کنم. کپکام هم تو وضع عجیبیه با آوتسورس کردن یا نکردن بازی‌ها، اما ایتسونو که حس میکنه تا وقت داره باید چند تا تایتل دیگه بده
میره پیش سی او کپکام کنزو سوجیمیتسو و میگه آقا من اولویتم DMC 5 و دراگون دوگما، چیکار کنم که کنزو اینطوری تو راحتی قربونت بشم، هر کاری میخوای بکنی بکن. ایتسونو هم برای یک بار دیگه تیم خودش رو که تشکیل از کسایی که رو نسخه 3 و 4 کار کردن باشه جمع میکنه و به صورت مخفیانه ساخت دیویل می کری 5 رو شروع میکنه و ایتسونو میخواد ثابت کنه هم DMC بالاخره به عنوان یک بازی میتونه به اوج خودش برسه، هم توی این صنعت گیم‌های اکشن جا دارن و حرفی برای گفتن. و جالبش اینه به کمک وایس اکتور ورجیل همچین مخفی هم نبود قضیه تقریبا، ولی خب ممکن بود کنسل بشه، چرا که نه، مخصوصا که 10-11 سال طول کشید تا نسخه بعد بیاد، کسی DMC اینجا طوری هم حساب نمیکنه اینجا. و جالبش اینه به کمک وایس اکتور ورجیل همچین مخفی هم نبود قضیه تقریبا، ولی خب ممکن بود کنسل بشه، چرا که نه، اکثر بازیات خب ممکنه در حین ساخت کنسل بشن یا نتونن پروداکت خوبی رو تحویل بدن، چون همون موقعی که تریلر دیویل می کری 5 میاد با اینکه 10-11 سال طول کشیده و هایپ خیلی زیادی هست، خیلی هم میترسن که چه اتفاقی برای این سری قرار بیفته و چه اشتباهی قرار بازم تکرار بشه. و چطور دیولپرها میتونستن تغییر بدن به سری؟ چون هر جا هر تغییری دادن یه جور نقد شده. چطور میتونستن این مسیر رو درست طی کنن؟ پس یه نگاه انداختن به نسخه قبلی و چی اونا رو بهتری میکرد و از هر کدوم چیزی رو به 5 آوردن. چطور 2 رو از کنن در نمیارن، فقط تایملاینش رو عوض میکنن و چرا نیرو و نیکو بیزنس خودشون رو تو ون مثل والتر وایت دارن که زیر نظر دانته است و تو ناول هم یکم توضیح داده میشه این چیزا که اونطور که متوجه شدم یه فن مثل این که ترجمه کرده و ارزش ندادن این نسخه غربی بهمون بدن. البته این هم در نظر بگیریم کلا DMC کانتنت و چیزای برای فروش که ژاپن اونلی و خیلی محدود هستن هم زیاد داره. و از الان بگم کلا نمیخوام پرونده اونطوری باز کنم و برام کل ساخت دیویل می کری 5 رو توضیح بدم، اما این رو بگم و رد شیم که عملاً ساخت این بازی یه چیز اونجرز لایک توری بوده. همه چیز دست به دست هم دادن تا همونطور که کپکام میخواسته مخاطبا با یک دید بتونن بفهمن که با یه گیم پر کوالیتی طرفن. حتی کاتسین ها و برگشت یوجی شیمامورا به عنوان کاتسین دایرکتور هی اون پکیجی که بازی ارائه میده رو کامل و کامل تر میکنه، از جوری که دوربین حرکت میکنه تا کوریوگرافی و همه چی. کلا خود یوجی شیمامورا به تنهایی ویدیو جای صحبت داره از خلاقیتش و طوری که کار رو انجام میده، چطور رفرنس میسازه برای انیماتور و پرسپکتیو باحالی که رو چیزا داره و نمیشه بهش اشاره نکرد. حتی پیشرفت انجین هم کمک میکنه بازی و واقعا میگم عجیبه که میبینی چطور همه یه چیزا دست به دست هم میرن تا این مسیر طی بشه و انقدر اثر رو پالیش کنن که کارگردان بگه آقا ما ترکوندیم و از انتظاراتتون هم رد میشه. و از همون شروع هم فاز متفاوتی داره بازی، با یه شعر شروع میشه که اگه راجبش بدونید جذابه. چطور یک حس نسبت به دیگری میتونه درخت سمی رو بسازه که ازش سیبی سمی میاد بیرون و چطور اگه اون خستگی به سمت درستی هدف گرفته نشه یا برطرف نشه میتونه بدبختی و هرج و مرج رو بر مقام بیاره. اولین جایی که توی مین گیم ها این مطرح میشه اگه دانته موفق نشه چی؟ کسی که همه مشکل ها رو فیکس میکنه چطور میتونه موفق نشه؟ و عجب استارتی. اما قبل صحبت راجع به یک سری چیزها و چراها باید یه چند تا مقایسه بکنم که بریم سراغ اونا. و آره جدای از این مسیر طی شده و اینکه DMC چیه فلان صحبت دارم بکنم به مرور، اما هیچ کدوم از چیزایی که روشون دست میذارم مثل همین صحبت راجع به کاتسین دایرکتور قرار نیست خیلی کامل باشن و سعی می‌کنم به اندازه کافی راجع بهشون صحبت کنم. بس بریم سراغش. و در مقایسه با دیویل می کری 3 همون اول بگم من فکر نمی‌کنم هیچ وقت بخوام ادوانس پلیر بشم یا حتی بخوام بیفتم تو بحرش بفهمم چه خبره. محتواش رو نگاه میکنم، منظورم از اینکه بیفتم تو بحرش اینه که برم توتوریالاشو نگاه کنم، اما فکر نمی‌کنم دیویل می کری 5 از نظر گیم پلی بتونه یک سری جاهای خیلی به خصوص پیچیدگی دیویل می کری 3 رو داشته باشه و نه فقط به بهونه محدودیت بلکه به خاطر فریم ها و تغییر یک سری کمبو به خصوص، در حالتی که رنگ استایلتون چی باشه اون لحظه، که فکر نمی‌کنم مثلا دیویل می کری 5 همچین چیزی داشته باشه. سعی می‌کنم نظرهای فضایی راجع به گیم پلی ندم چون از رشته و نالج من خارجه و خیلی ویدیو طولانی پیدا کردم که خواستم ببینم اما متاسفانه حوصله‌ام نکشید چون میدونستم هوس میکنم تبدیل بشم به همون چیزی که نمیخوام حداقل فعلا. ولی با اینکه میگم حوصله‌ام نکشید GDC خود دیویل می کری 5 رو دیدم و یه 5-6 ساعت ویدیو این دپث گیم پلی ریویو که میگم من نمیخوام راجعش صحبت کنم
و از اون ساید گیم پلی کژوال تر قراره اینجا بشنوید. و بعد بگم درسته که با ماد میشه یک سری حرکت زد برای DMC3 و استایل سویچ و یک سری چیزا رو آنلاک کرد، اما داریم راجع به اثر اورجینال و ورژن وانیلا صحبت میکنیم. و هر چقدرم که دیویل می کری 3 یک سری جاها دقت بیشتری بخواد، دیویل می کری 4 با این که گیم پلی اکسسیبل تری داره هنوز باید به نسبت 5 پرفکت تر باشید. تو نسخه 5 کومبو دایورسیتی که هست انقدر جذابیت به اثر اضافه میکنه که اون دایورس بودن رو ترجیح میدم و اون دایورس بودنه باعث میشه هر کسی یه جور پلی بده که هنوز سخت هم هست، نه اینکه راحته. و برای من یک سری جا جذاب تره تا مثل دیویل می کری 3 که آره یک سری کومبو مشخص هست که خیلی سخت انجامشون، فریم پرفکت باید باشه. اما اکثر ادوانس پلیر دیویل می کری 3 رو نگاه میکنم برای اون توتال دمیجه یک کومبو خیلی مشابه و مشخصی دارن که برای تماشا کردن یا پلی دادن حس میکنم مثل جا لذت بخش نباشه. برای همین پوینت همو توی گیم پلی من میدم به دیویل می کری 5. مخصوصا که فکر نمی‌کنم اشتباه باشه گفتن این حرف، ولی وقتی مکانیک گیم خیلی سخت باشه یا بیش از حد دیمند کنه و اون دیمند باعث بشه تجربه گیمی حداقل به عنوان اولین پلی ترو خراب بشه، ترجیح اینه که این قضیه پوینت اوت بشه. و فرمی که الان بازی‌ها به خودشون گرفتن حتما آسون نشدن، ایزی تو لرن ترن، هارد تو مستر تر هم میتونن باشن، هر کسی میتونه تموم کنه، ولی هنوز از پیچیدگی بازی زده نشده و میشه همونقدر ادوانس و حتی پیچیده تر بازی کرد که خیلی جذابه. و راجع به این قضیه که این بازی سخت تره این بازی آسون تره، کدومو بازی کنیم، اونو بازی میکنم، اینو استفاده نکنم، گیت گود فلان، کاش ویدیوشو تا الان درست کرده بودم و همون رو صرفا منشن میکردم. ولی قبلا با سولزا هم مثال زدم که اصلا اسکیل اصلا چطور به دست میاد، اون مسیر چطور میتونه بهتر باشه، چطور میشه راجع به این قضیه صحبت کرد. و بازم میگم که گفته باشم به اشتباه درگیر گیت گود آیدیای تاکسیک نشیم. من خودم شخصا حداقل تو دیویل می کری 4 شروع شد تازه با بازی ارتباط گرفتم و گیم پلیش 5 به اوج خودش رسید و انقدر تونستم لذت ببرم که تازه حالا بخوام برگردم دیویل می کری 3 یا 4 رو دوباره بزنم و حس کنم راحت‌تر میتونم دیفیکالتی رو ببرم بالاتر، نه اینکه از اول نشه رفت یا تجربه اونجوری که گفتم باشه. این که از حرفام چیز ابجکتیو و سابجکتیو رو با هم قاطی کردم، امیدوارم اونقدر بحث پیش نیاد. یه سری دیزاین چویزا هست، یه سری پرفرنس ها مشخصا هست. من با اینکه اون دوران بازی نکردم این رو هم نمیپذیرم که بازی‌ها آسان‌تر شدن. حتما باید یک سری هدف‌ها رو مد نظر گرفت که چرا بازی ها سخت‌تر می بودن یا اصلا این هدف به عمد بود یا غیر عمد. من شخصا اوکی ام بازی هر چقدر میخواد پیچیده یا سخت بشه، لذت میبرم از انجام کارهای پیچیده و حتی الکی سخت بعضی موقع‌ها، اما نمیتونم وقتی یهو جلوم قرار میگیره قبولشون کنم یک سری جاها. و اینکه حتما باید به مرحله گیت گود برسید یا چیزی رو مستر بشید که توش بتونید نظر بدید یا نقد کنید هم اگه به همین راحتی بود که خیلی چیزا حل میشد و حتی به نظرم نیازی سری آدم حتی گیمر باشن که بازی کامل تجربه کنن و بتونن راجبش نظر بدن. و اوکیه دیویل می کری 3 رو به نظرم فان همینطوری پلی بدید، بیاید سراغ 5 بیشترین وقتتون رو اینجا برای این نسخه بذارید یا 5 رو پلی بدید بعدش بیاید سراغ نسخه 3 یه داستانم از یوتیوب ببینید و این دوتا رو همیشه برای خودتون نگه دارید و خدا نگهدار. و این همه صحبت راجع به نسخه 3 در کنار 5 نیازه و کمک میکنه، مشخصا چون داریم راجع به رستگاری یک سری یک فرانچایز صحبت میکنیم. اما چرا فقط 3 رو حداقل اینجا اشاره کردم؟ چون هاردکور فن بیشتری داره که شما از یه ابیلیتی خاصی استفاده کنی یا جور خاصی بازی نکنی یا بری سراغ 5 با فلان چیز بازی کنی ریدی. و میبینم که چطور این قضیه دقیقاً فاز همون گیت گود سولزار داره و چطور تجربه رو میتونه خراب کنه و چطور تجربه رو خراب میکنه، هیچ مخاطب رو هم از اثر دور میکنه که نمیپسندم این قضیه رو. میبینم که چطور یک سری یوتیوبرها که مثلا دوستشون دارم از اثر دوری میکنن چون میخوان جور خاصی بازی کنن و تجربه براشون خراب میشه که خب کاملا اشتباهه. مهم در نهایت اسکیل اکسپرشنیه که تو اینا هست و کومبو دایورسیتی که راجع به 3 و 5 هر کدوم جداگونه میشه صحبت کرد و مهم اینه جفت این از ریبوت بهترن. اما اینا رو هم گفتم که راحت ترم بتونم به این سوال برسم. دیویل می کری 5 میتونه چیزی که دیویل می کری 3 اچیو کرد و اچیو کنه یا نه؟ به نظرم در کلیت قضیه یک سری چیزا رو مد نظر بگیریم نه، اما تلاش خودش رو میکنه و چیزی کمتر از یک لاو لتر نیست به اثر. که اوکی بعضی موقع هم تو تصویرمون شت دیمن میذاره و از سیفون باید جابجا بشیم
ولی خب و واقعا ظلم کردن در حقمون و حیف خودم هم راجع به این قضیه صحبت نکنم. کاش یک سری وپن های به خصوص حتی با اینکه طرفدار نداشتن به این نسخه 5 اضافه میشدن. سر این قضیه وپن ها خیلی میتونم صحبت کنم و حتی به نظرم لوسیفر هم جای دفاع داره از نسخه 4، چه برسه به وپن های دیگه مثل نوان تو خود نسخه 3. مثلا خیلی جاها نمیتونه به راحتی دیویل میکر 3 اون گوفی بودن رو داشته باشه، اما باید در نظر بگیریم ما دانته اون موقع رو نداریم دیگه. دانته رو داریم که تو تاریکی خودش نشسته، پول برق نداده، آبم نمیخوره، هیچ میشنی هم انجام نمیده، دپرسه بچه‌مون. ولی یک سری جا توی جدی بودن یا همین چیزی که گفتم رو به تصویر کشیدن هم اونقدر خوب عمل نمیکنه. جاهای مختلفی هست که میتونه دیویل میکر 5 آزاردهنده باشه، اما حداقلش اینه نمیگم کلاً، اما کمتر جایی حس میکنید که پتانسیل خاصی رو از دست میدید به نسبت چیزی که خود اثر نشون میده بهتون. منظورم از این حرف چیه؟ مثال بزنم، میشن 19 دیویل میکر 3 واقعا فیل که هیچی، افتضاح بود و حداقل اینجا اینطوری نیستید که اوکی این میشنه، این چیزی که خود بازی داره میره فیله یا خیلی خراب کرد یا دیگه اصلا ولش. اگه جایی بخوام راجع به این قضیه حرف بزنم سعی می‌کنم بیشتر خود کاراکترها اینو جا بدم و اینکه چطور از اون پتانسیلی که باید استفاده نمی‌کنن، یه سری جا انگار خجالت میکشه و عمق بیشتری به قضیه نمیده که بعضی جا اوکی، بعضی جا میتونه اذیت کنه. و میگم اون مسیر طی شده و اینکه اکچولی چقدر داستان دیویل میکر برام جذابه و کانتنت‌های مختلف، جاهای مختلف تو فرم انیمه، مانگا و چیزای این شکلی تقسیم میشن، باعث میشه یک سری جاها شخصا راضی نباشم از چیزی که دیویل میکر 5 میده، اما دلیلی برای نمیشه که دوستش نداشته باشم. اگر هر جا حس کردید جلوتر بازی برای من چیزی زیر از 10 از 10، کاملا اشتباه میکنید. هر چقدر هم بهش ایراد داشته باشم به شدت برام دوست داشتنیه و از اون فاصله که من و شماهایی که پلی دادیم اثر رو دوست داریم، ایراد اثر رو بهتر میفهمیم فلان، خودم فقط حق دارم بکشمت. ولی خیلی دیگه بخوایم مثلا کریتیکالی نگاه کنیم به قضیه، میتونه حداقل 8 از 10 باشه ولی کمتر به هیچ وجه. در مقایسه با دیویل میکر نینجا تئوری چی؟ همونطور که جلوتر گفتن دیویل میکر 5 به تک تک نسخه سری یه نگاه میندازه و از هر کدوم چیزی رو برمی‌داره و خود ایتسونو هم قبلا گفته بود که DMC نینجا تئوری دوست داره، پس قطعا الهامات و تاثیرگذاری هایی بوده، مخصوصا که میخواستن سیکوئل هم بسازن ولی به خاطر رفتار تمیم با طرفدارها خود کپکام و عملا اینسالت بودن اون نسخه به سری کلا کنسل میشه. و 100% تشابهاتی با این بازی هم هست که بعدم نمیاد بهشون اشاره کنم، اما دلیلی بر این نمیشه که 100% به عمد بوده یا چون جلوتر گفتم ایتسونو گفته دوست داره این اثر رو، پس الان مدرکی دارم که اینا رو دقیقاً نشستن گفتن اینو بذاریم با اونو. بعداً بیشتر میگردم تا پیدا کنم چیزی اگه بتونم، اما فعلا همون چیزایی که جلوی چشم ترن و حس میشن رو میگم که باید اشاره کنم، چون به طرز احمقانه بعضی میگن به این دلیل به اون دلیل کدوم بدتره یا بهتره و اون امام زمانه چون پایونیره. عالی. یه لحظه الان اومدم به جای پایونیر بگم پایرومنسر، اینطوری بودم وای نکنه تو ویدیو دیگه هم اشتباه گفتم متوجه نشدم، امیدوارم همچین اتفاقی نیفتاده باشه. این چند روز انقدر ویدیو رکورد کردم مثلا متوجه نمیشم چی میگم و قطعا گند زدم. در مرحله اول مرسی نینجا تئوری که احتمالاً باعث شدن کلاه دکتر فاس و دیویل میکر 5 بگیریم. مرسی. در مرحله دوم کل پوینت این مقایسه اینه که اگه میخوای اثر رو مدرنیزه کنی یا ایده های جدید رو توش بکاری و پرورششون بدی، همون چیزایی که داشتی رو استفاده کن ازشون و با عشق و پشن این کارو بکن و یهویی فراموششون نکن یا از بین نبرشون تا بخوای یه چیز متفاوت رو امتحان کنی. همین به تنهایی میتونه یه موفقیت خیلی گنده باشه در برابر یک فیلیر. همونطور که خود طرفدارای DMC نینجا تئوری میگن اگه این اثر این دانته نبود این ورجیل بود موفق میشد و احتمالاً هم میشد، چرا که نه. و واقعا چیز بحث برانگیزیه و هرچی بشه خودم فکر کنم نمیشد اشاره نکرد. یه ده باور دارن DMC 5 ادامه داستان همون نینجا تئوری و ورژین داونفاله، فقط توی مین سری جا گرفته و دیگه حداقل جدای از اون میدونیم که به جای دانته نیرو رو داریم اینجا کنار یک زن راننده که آقای دانته یا نیرو رو به مقصدش میرسونه و جفتشون هم ددی ایشیو دارن و یه نیمچه قدرتی هم دارن که بتونن به کاراکترها کمک کنن و جدای از اون نیمچه قدرتشون ابیلیتی به کاراکترمون میدن
و با اینکه اصلا به هیچ وجه اثر نینجا تئوری رو دوست ندارم، چه صرف اثر رو در نظر بگیریم، چه پشت صحنه و سیاست‌هایی که پشت اثر بود و اتفاقهایی که افتاد، هنوز برای یک سری کارهایی که میکنه احترام قائلم و متوجهشون هستم. گیم پلیش هم اگه دفینیتیو ادیشن اکسکلوسیو نبود حداقل میتونستم لذت ببرم که فاک یو. زیاد هم نمیخوام روی این موضوع دست بذارم. یک سری پوینت ها رو بیاید برداریم از چیزایی که بهش اشاره میکنم و رد شیم، نذارید خیلی بازش کنم. که اگه شما میخوای یه چیز متفاوت رو امتحان کنی یا قهرمان هات رو کنار بذاری، چطور میتونی این کارو بکنی که مقایسه 5 با نینجا تئوری بهترین مقایسه برای این چیزه، مخصوصا که هر چی جلوتر میریم بیشتر و بیشتر قهرمان‌های قدیمی مدرنیزه میشن یا کلا کنار گذاشته میشن به بهونه‌های مختلف، با نویسندگی بد و مخاطب رو هاسیج میکنن به واسطه قدرتی که روی اون محتوا دارن. و خیلی مهمه که ما از این موضوع درس بگیریم، مخصوصا که ریمیک این گیم ها هی بیشتر شده، سانسورشیپ تو گیم ها بیشتر شده، چطور وسترنایز میشن، چطور مدرنیزه میشن، چطور یه سری تیم یا کمپانی میان میگن که اوکی اگه این چیزا رو تو بازی داشته باشی پوینت مثبت میگیری یا ما باید دخالت کنیم توی اون روند دیولپ بازی. و خب نه و قطعا هم قرار نیست تو تک تک موضوع دست بذارم. راجع به مقایسه این دو نسخه یک سری مقایسه ها احمقانه است و جای اشاره نداره برام اینکه تو جفت بازی ها میشه از یه چیز لیزری پرید یا دیواره ها به سمت دانته کشیده میشن و همین اتفاق تو 5 هم میفته. داداش دیگه تو یه لول دیگه هستی، برو کارگاهی چیزی بشو، اوکیه. یه سری دارم اذیت میکنم، ترول میکنم، سرکستی، طعنه، دور از ذهن نیست و از خود سری دیویل می کرای از بازی دیگه هم نیست که بگیم وای مثلا نه دیگه امکان نداره از زلدا الهام گرفته باشه. خود دیویل می کرای بچه‌ها برای خود کپکام معلومه که یک سری چیزا رو میتونه تکرار کنه، ولی چیزی نیستش که بگم حتما امضای اثره یا مورد توجه تر این که مثلا دیوارا سمت نیرو، دانته، هر کدوم اینا کشیده میشن، تا چیزی مثل نیکو یا کت که بیشتر توی صفحه هستن و راجع به پارالل های این دوتا و داینامیکشون با مین کرکتر بیشتر میشه صحبت کرد تا یک سری اینوایرمنت خورد شدن. تا مکانیک ورجیل تا چیزی که دیدم مقایسه میشن بین این دو. نینجا تئوری خیلی رادیکال و یهویی سعی میکنه یک سری چیزا رو تغییر بده که نمیدونم چند درصدش انتخاب خودشون باشه یا فشار کپکام برای اینکه متفاوت باشه و اصرار داشته باشن روی اینکه ورجیل ریورت باشه. Thanks God we didn't see that. و حالا بخوام GDC و یک سری چیزا رو در نظر نگیرم هم میتونم بگم انگار با توهین میخواد کرکتر مورد علاقه رو کنار بذاره، اما میبینیم یه تغییر کوچیک توی DMC 5 چقدر این قضیه رو بهتر میکنه و همزمان هم مشکل نینجا تئوری رو حل میکنه هم نسخه 4. نکته ای نیست دانته قرار بوده به خاطر اینکه دنبال یه آرت دایرکشن دیگه بودن کنار گذاشته بشه به تنهایی یا فقط تقصیر نینجا تئوری بوده. نسخه 4 هم تقریبا همچین هدفی رو داره، اما انقدر افتضاح دریون این کار رو انجام میده که میرسه دست نینجا تئوری و اونجا هم یه جور گند میزنن که همه چی دوش نسخه 5 سوار میشه. و به نظر من شخصا میتونم ساعتا بحث کنم که همزمان چقدر مشکلات سری به خصوص 4 و نینجا تئوری و هدفی که داشتن رو حل میکنه و راه رو ساده تر میکنه برای نسخه بعدی و در این حال جوری داستان رو میچینه که فضا باز باشه هر از گاهی برای برگشت ورجیل و دانته و چرا که نه حتی یه حالت اسپار مچ اینا میتونن با هم فایت بدن و دیگه نیازی است داستان درگیری دوباره براشون بچینه. یا شاید به طرز احمقانه‌ای چون توی اون دنیا گیر کردن دوباره دویل برگردن جفتشون و نیرو این دفعه بعد جفتشون رو بزنه بکشه حتما، چون دیگه نکشه نمیشه. نمیدونم، امیدوارم یه اتفاقی نیفته ولی خب. و یادمون هم نره کلا یکی از هدفهای کپکام برای ریبوت محبوب کردن سری بود. تفاوتش با اون چیزی که خودشون ارائه دادن، ویژنی که خودشون ندارن بدن این غربیا بسازه، بدن این دسته این غربیا. پس تفاوت خیلی زیادش باعث میشه من بخوام یا نخوام طرفدارها جدا باشن و شاید هیچ جور حرف گوش ندن که نباید اینطوری باشه. این از کجا میاد؟ تو ژانری که خودشون ساختن بایونتا، نینجا گیدن و گادوار موفق تر بودن. پس به خاطر آمار و ارقام هم که شده و صد البته غربی تر کردن اثر و مشکل هایی که سر این که ای وای ژاپن نابود شده، کرس شده، بدید اوتسورس کنید و درگیری هایی که سر این قضیه داشتن اثر به نینجا تئوری میرسه. و تنیم اینطور میگه که از همون اول ما میدونستیم بعد یک سری چیزا رو کامل تغییر بدیم. مثلا با گینشون دادن دیزاین دانته اصلی و ایمو کردن برای خودمون. ایول داداش که راجع به این یه ویدیو دیگه درست کردم خدا رو شکر، اونجا راجع بهش صحبت میکنم. ترجیح اینه که برید اونو ببینید. اما یه بخشی از کارهایی که میکرد با سلیقه من خفنم، اجیم، بدسم اون زمان میرفت جلو،
مخاطبای 2010 و اون بازه زمانی و تلاشش این نبود یه چیز تایملس باشه، میخواست که برای مخاطبای همون زمان باشه و بهونهش این بود ما می‌خواستیم یه چیزی درست کنیم که فاز پانک داشته باشه. ما با خشونت بزرگ شدیم و تبدیل به چیزی که الان شدیم، پس باید اونو تو اثر هم رفلکت میکردم که تهش برسه به یک سری باس دیزاین مزخرف گیمیک باز که نمیشه ازشون لذت برد و کثافت. یه سری چیزا رو دیگه واقعا نذارید بگن دیگه. یه باز که الکس جونز باشه چون بیشتر باهاش میشه ارتباط برقرار کرد، یکم هم نظام سرمایه‌داری کاپیتالیست و برو بریم آقا مسترپیس ساخت. و خب از دور که نگاه میکنید معمولا آثار همین شکلی ان. حتی دیزگان هم کانسپت خفنی داره از دور، میدونید. ولی خب در کل نتیجه چیز متفاوتی شد که یک سری جا میتونست لذت بخش باشه اما محدود میشد به یک سری چیزای بورینگ و دیزاین چویسی که اثر رو اونطور که باید تایملس نکنه. و البته میگم سر اون پرورت بودن ورجیل گفتم، میگم این خیلی مهمه که ما خیلی از پشت صحنه ها رو نمیدونیم و کپکام دقیقاً چقدر اینا رو محدود کرد دقیق و اینکه ورجیل با اسم بچه بکشه دقیقاً ایده کی بوده. هم نسخه 5 هم نسخه نینجا تئوری دو تا تفاوت دارن با تمام سری قبلی. به جای اینکه گاتیک باشه همه چی تو شهرها قرار میگیره و به جای قلعه تو فضای مدرن تری هستن که راجع به این به خصوص خودش میشه صحبت کرد اینوایرمنت ها. و خود دبل میکرای 5 هم همینه، نصفش تو شهره بعد جاهای دیگه به یه شکلی میره تو کلایفات و میشه شیطونی. ولی بعضی موقع با نینجا تئوری و تصوری که از دانته داشتن این حسو بهم میده اینا دقیقاً همون مخاطب‌هایی هستن که از دور دویل میکر رو نگاه میکنن و نفهمیدن چی به چیه و میخوان حالا یهو برن تو صنعت و لایو اکشن هم ازش بسازن و امضاهاش رو کامل حذف کنن و به جای اینکه کاراکتر جدید بیارن هم for some fucking reason رو کاراکتر اصلی میخوان یک سری کارا رو بکنن. حالا نکته اینه آیا دویل میکر 5 کارو میکنه یا را شک نه، در مقایسه و فرصتی که DMC نینجا تئوری بهش میده میدونه این کار اشتباهه و بار این قضیه رو میندازه رو دوش نیکو و نیرو به عنوان کت و دانته نینجا تئوری. و این سنتنس آخرم فقط دویل میکر 5 نیست، یه ذره دور براتون رو تو فیکشن نگاه کنید و ببینید که اوه از کی این پلنه بوده و قراره همیشه شکلی باشه. احتمالاً ورجیل حداقل تو نسخه 5 شخصیت مین سری رو نگه میداره و هکر نمیشه که خودش جای شوک داره، اما به جاش وی رو میگیره که بتونه بیشتر فاز نردگونش رو نشون بده. ولی خب ورجیل همیشه کرم کتاب رو داشته و بذارید قبول نکنم که این هم الهام از نینجا تئوریه، بلکه اونجا صرفاً برای مدرن شدن رفته تو فاز لپتاپ و هاک. ای ولدا داشتم گم چارلی چاپلین هکر ساختی. اما خوب میتونید ببینید کجا دارن به هم پاس میدن و کجا چیزایی که نینجا تئوری حس میکنه حداقل ایتسونا حتی با اینکه میگه اثر رو دوست داشته تکرارش نمیکنه اگه اشتباهن یا ریسکیان، چون دویل میکر 5 خیلی جا سیف اپروچ میکنه به چیزها. جلوتر تو بخش کاراکترها راجع به یک سری چیزا صحبت میکنم که میخواستم اینجا قرار بدم ولی چیدمان صحبتام رو خراب میکنه و اینکه چطور DMC 5 نیرو رو جذاب‌تر میکنه در حالی که داریم میگیم آقا این همون دانته‌ایه که مثلا نینجا تئوری داشته یا حتی نیکو رو و راحت‌تر جلوی مخاطب غرب قرارشون میده یا مدرن نه حتما غرب. و واقعا برام احمقانه است یک یه فاکیو انقدر راحت میتونه باعث بشه اینا جذب شن یا یه چیز خوششون بیاد. کامان شاید شما اینطوری نباشید ولی باور کنید انقدر مخاطبای اینطوری دیدم و انقدر سر این ویدیو ریسرچ داشتم که خسته شدم. 15-20 تا اثر مختلف نوشته بودم که پر از فوش و چرت و پرتن و به خاطر همون مخاطب دوستش داره، ولی خب نمیگم که دل یک سری مخاطبا شکسته نشه ای بابا. ولی خب آثار زیادی هستن که یک کم توجه کنید میبینید زیادن ها. ولی آره راجع به این نیرو و دانته نینجا تئوری پارالل های زیادی پیدا میکنید از هدفهاشون تا اتیتیودی که دارن و اینو جلوتر میگم. و مخصوصا نیکو اصلا وقتی جلوی کت قرار میگیره یکم بعد از بازی فاصله بگیرید و به کانسپت آرت هم نگاه کنید که تو کانسپت آرت های کت چطور کاراکتر به موتور و انجینیرینگ علاقه داشته و جدای از بک هیستوری عملاً چیزی که اونجا حذف میشه اینجا اضافه میشه و خیلی از این مقایسه ها کمک میکنه بفهمیم اوکی کدوم تصمیم بهتر بوده یا حتی اگه همونه چطور بهتر میتونه عملی بشه، چطور یه چیزی رو میشه برداشت و هولش داد به سمت بهتر شدن حتی اگه بک تراژدی پشتشون علایقشون و چیزشون کاملا شبیه به هم باشه. و حتی برای ورجیل نینجا تئوری اگه توجه کنید پلات تقریبا مشابه با پلات وی اما چند تا چاشنی داره و چون از چند زاویه میشه به وی تو دویل میکر 5 نگاه کرد عذاب‌تره. برای مثال تو نینجا تئوری اگه بازی نکردید اینطوریه که ورجیل دانته رو از طریق کت پیدا میکنه و میگه بیا منو کمک کن فلان دیمن رو بزنیم و دنیا رو نجات بدیم و یعنی از اول واقعا کلا نقشه این بوده
که خب حالا جفتشون رول کنن به این دنیا با نبود موندس و دانته هم چیزی رو نمیتونه بپذیره که موجب درگیریشون میشه، نه اینکه از قبل تو خونشون بودن همیشه درگیرشن. حداقل باید این امتیاز مثبت رو بدن به اصلا اینجا طوری که توی یه نسخه داستانش هر چقدر مه باشه، تاکید میکنم مه باشه، باز جمع و جورتره و سعی میکنه یک توهمی از عمیق بودن و پیچیدگی رو داشته باشه. نمیگم سری بازی مین گیم هم این پیچیدگی رو دارن اصلا، ولی خب این پوینتر از نظر جمع و جور بودن حداقل باید بهشون بدم. و اینجا نظر شخصی بخوام اضافه کنم، برای من 5 و جوری که ویرو پورتری میکنن جذاب‌تره، چون از چند تا زاویه مختلف میشه بهش نگاه کرد، نه که حتما از اول نقشش بوده و باحال‌تر میکنه قضیه رو که میشه چند تا پوینت آف ویو داشت. یه چیز دیگه هم که برعکسه، تو اثر نینجا تئوری دانته باید گذشته خودش رو به یاد بیاره و ورجیل از همه چی با خبره و دانته به خونه فرستاده میشه تا خاطراتش رو به دست بیاره. اما این ور قضیه نیرو صرفا بیخبر از پدرش که ورجیل بابامه، ورجیل هم نمیدونه اوکی نیرو بچمه. از اون طرف کسی که نمیدونه اون روز مادرش رهاش کرد یا نه و بخشی از قضیه رو میس داده خود ورجیله، نه دانته. یک سری چیزها رو اگه جفت اثرها رو تجربه کرده باشید مشخصا میتونید متوجه بشید جلو چشتونه. اما پیش خودم گفتم حالا که ویدیو تقریبا کامله جای خالی نداشته باشم و به چیزهای مختلف اشاره کنم و میپذیرم که یه سری چیزا رو بشنوم. آره دیویل میکر 5 خودش ریبوته و خیلی جالبه که فن کرایز نتونسته سری رو از این نجات بده که دانته یا ورجیل کنار گذاشته نشن، ولی حداقل یه دیلی زدن و بهترین کار رو انجام دادن که بگم من حداقل راضیم از اینکه دیویل میکر 5 بخواد پایان سری یا صرف داستان پسران اسپاردا باشه. و قبل اینکه بریم جلوتر، چون کم کم ایرادهام قرار شروع بشه، بگم ایراد خودمو دارم اما هنوز انتظاراتم برآورده شده. DMC 5 اثباتی بر خیلی کانسپت هاست. همین یکیش این که آره هیچ‌وقت به انتظارات فنها نمیرسه و کاملا این حرف چرته. اثر از خوب بودن خودش باعث میشه یک سری باگ ها، ایرادها بیرون بزنن و انتظارها بیشتر بشه، اما اون انتظاراتی که از قبل بوده رو کامل برآورده میکنه و زیر سوال نمیبره. خب گفتم ایراد، به نظرتون من کجا باید شروع کنم؟ داستان. لعنت به این ویدیو طولانیه. مثلا میگم شما همین ورجیل رو در نظر بگیر، تو آخر نسخه 3 خودش رو فدا میکنه تا بتونه پورتال به جهنم رو ببنده و متوجه کار اشتباهی کرده میشه و از ویلن تبدیل به هیرو میشه تقریبا و خب خیلی هم زیباست. ولی تو نسخه 5 یهو برمیگرده و همون کار رو دوباره تکرار میکنه. این دفعه هم بهونه‌اش ترومای روانی و اینکه مامانم منو فلان، که اوکیه ها، یعنی حس میکنم باز یه جا توی رمانی چیزی اینم توضیح دادن. و الان مثلا همین الان اولین منطقی که میاد تو ذهنم اینه که اونجا انقدر جنگیده بوده که خسته شده بوده و داشته ذره ذره نابود میشده، همونطور که وی میگه ترجیح میداد به قدرتی برسه که همه اون کریچرایی که اونجا هستن رو یه جا نابود کنه. پس از یاماتو استفاده میکنه ولی همه چی طبق نقشش پیش نمیره و اوریزن بیش از حد کسخل بود، پس باز دوباره اشتباه کرد، باز دوباره داره جون صدها هزار آدم رو میگیره اگه میلیون نگیم. و وقتی به حالت طبیعی خودش برمیگرده میدونه که این اشتباه رو باز کرده، ما از خودمون اینو در نظر میگیریم، ولی اینطوریه که بازم من حالا با دانته درگیر میشم دیگه، چرا که نه. و بعد هم که به پایین پریدن تا گیتو ببندن ببینم میتونن چیکار کنن. و ورجیل اون موقع که اونجا بوده داشته نابود میشده، انقدر جنگیده بوده، هی داشته به چیزهای مختلف فکر میکرده و راه حل‌های مختلف و اینکه اگه جای من با دانته جابجا بود این اتفاقا میافتاد یا نمیافتاد، اون درکی که من دارم و مثلا دانته میداشت یا نمیداشت، بازم با هم فایت میداد یا نمیداد و چطور میشد این قضیه رو فیکس کرد. یعنی برای خود ورجیل هم سواله. و خب این جزئیاتی که دارم میگم هدکننه با توجه به چیزایی که بازی ارائه میده، اما دم دست ترین چیزیه که در لحظه به ذهنم میرسه و کاراکتر ورجیل رو هم خراب نمیکنه با توجه به نتیجه‌ای که تو نسخه 3 گرفتیم. که خب نمیدونم، چون اگه هدفش چیز عجیب غریبه باشه توهین به کاراکتر میشه و گس وات هدفش چیه؟ با توجه به شعرها میشه یک سری بهونه هم آورد که آقا این آدم تروما داره، مشکل داره، نباید با دانته فایت بده، دانتم ناراحت دپرسه نباید با ورجیل فایت بده. این دوتا اولین چیزی که به ذهنشون میرسه فایت دادن با همه که نتیجهش هی باعث میشه هرج و مرج برای بقیه آدما و نابود شدن اونا.
اینطوری بهش نگاه کنیم یک سری چیزا میتونن منطقی‌تر و جذاب‌تر باشن. و بازم تاکید میکنم چیزایی که دارم میگم هدکننه، ولی منطقه متفاوتی دارم، از وی گرفته تا شعری که میخونه و چیزهای متفاوتی که اثر نشون میده تا یک سری انیمه و ناول و اینجور چیزا، حتی که سعی میکنم زیاد سمت اون ندارم. چون دانته یا نیرو هر کدوم میتونستن به ورجیل بگن هی یو میدونی این همه آدم کشی دیگه، اما نگفتنشون رو اینطور در نظر میگیریم که همشون از این قضیه مطلعن، نه اینکه بی اهمیت و نیازی ندارن تکرارش کنه. و اینکه وی میاد به دانته میگه جلوی ورجیل یا خودم رو بگیر، دلیل برای این نیست حتما نقشش بوده، که میگم صرفا امیدوارم اینطوری باشه، چون فعلا منطقی تر برام و کمتر باگ درست میکنه، چه برای نسخه 5 چه بقیه نسخه ها، و مسیری که ورجیل طی کرده، به خصوص که مسیر عجیب و غریبی هم بوده، بارها هدفش رو گم کرده، خودش رو گم کرده، نمیدونسته دیگه چی کار داره میکنه، برای چی داره درگیر میشه با دانته، چرا اصلا باید با هم فایت بدن. و اوکیه یک سری درگیرینا با خودشون داشته باشن و جای بحث هم داره، ولی خب چون اثر رتکان زیاد داشته، بالا پایین شدن داستان تو سری و یه نسخه میتونه زیاد باشه، باعث ایراد کلی این قضیه میشه. ببین در عین خوب بودن باگ هایی داره که نمیخوام زیاد واردش بشم، چون برای صحبت نیاز دارم از تک تک ناول و کامیک و انیمه و همه چی کمک بگیرم و سنگ ها رو به درستی تو جای خودش بذارم تا با بشنی که میزنم بتونم بهتر بگم چرا یک سری تصمیم کاملا اشتباهن، یک سری تصمیم مشخص از کجا میان و عوامل خارج از اثر کجا تاثیرگذار بودن و کجاها اوکی کاملا. ولی هر چند که من یک سری سوالا رو میتونم مطرح کنم که اشتباه به نظر بیان به خاطر اینکه یک ناول یا یک جای به خصوصی جواب من داده میشه، اما هنوز باید اینو توجه کرد که تو خود دیویل میکر 5 یا مین گیما نمیشه شفاف به همچین چیزی رسید و خیلی کارا رو انجام نمیده که باید بری سراغ ناول، که به نظرم چیز درستی نیست. شما مثل خیلی از اثر دیگه میتونید جزئیات خیلی بیشتری بدید به دنیایی که دارید، که حتی کرکترهاتون توی ناول، کتاب یا هر چیزی که میخواد باشه، اما نمیشه یک سری از اصلی ترین هدفایی که بهتره مشخص باشه رو کاملا بردارید و توی حالت میستری نگرش دارید یا بذاریدش توی ناول. به همین حد خلاصه کنم که دوست داشتم، اوکی بود، میتونست خیلی بیشتر جفا کنه در حق کاراکترها و اکثر چیزها و سر ورجیل و سورپرایز بیشتر ایرادها رو میتونم بگیرم و بگم چطور این سورپرایز رو بهونه میکنن برای اینکه نصف بازی اصلا یک سری چیزا اشاره نکنن، کاراکترها احمق به نظر بیان و احمق تر بشن، و بعد از اونم که ورجیل فرم خوشو به دست میاره و اون سورپرایز ریویل میشه، یک سری چیزا دیگه اینقدر درگیری درست میکنن که بخوام اولویت باشن. بعد از اونم که دیگه هیچ دیگه تمام میشه، کاراکترها کنار گذاشته میشن و هیچی به هیچی. تقریبا هر کسی میدونه ورجیل کیه، برای بفهمه که این کاراکتر که آقای و در سن رو کند ورجیله. حتی اگه دیویل میکر 5 فقط بازی کرده باشه، دیگه تو تریلر که فهمیده دیگه، تریلر بازی شما داری ورجیل نشون میدی، چجوری سورپرایز آخه. ولی اثر سعی میکنه مخفیش کنه تا برسه به اونجا که با این یاماتو در اصل چیکار کرد، سورپرایز وی رو میگیریم، اوکی حله، ولی خود ورجیل رو هنوز شما نیاز نبود مخفی کنی، اون ویه هنوز سورپرایز مونده بود. چون جدا از بهونه‌ای که داستان میاره، آره میشه گفت اکثر مخاطب با این نسخه جدید بودن، برای اونا ساخته شده، سورپرایز باحالیه فلان، ولی یه سری جا منطقایی میاره یا چیزایی به تاثیر میکشه میتونه گیج کننده بشه واقعا چی داره میشه، مخصوصا اگه دنبال اون عمقه باشن پیداش نکنن و بخوام برن سراغ ناول ها لما. اما اینو اضافه کنم یه چیز بامزه که هست، حداقلش اینه که با این که میدونید قراره چی بشه، چون اون مولتی پوینت آف ویو هست و با اینکه میدونیم یک سری اتفاقها ممکنه بیفته، هنوز به اون مرحله که میرسه تو اینطوری که ای بابا خب من میدونستم که او مای گاد پیک فیکشن، هنوز لذت بخشه. هنوز این که یک سری جا گیجت میکنه یا داره مخفی میکنه با اینکه نشون داده تریلر ورجیل اینطوریه اونطوریه و کاراکتر رو با هم هیچ صحبت نمیکنن، این فرصت رو بهت میده که هزار تا سوال از خود بپرسی و تو لیتس پلی منم میبینید من از خودم سوال میپرسم، نکنه این پسرشه، نکنه اینطوریه، نکنه اینا جدا نشدن، اگه جدا شدن چی میشه، اگه پسرش باشه چی میشه، اگه هیچ کدوم اینا نباشه چی میشه. و با اینکه کلی ایراد دارم بگیرم، به طرز احمقانه دقیقاً استوری تلینگ دیویل میکر 5 از همه نسخه بهتره و خیلی بهتر میتونه چیزا رو روایت کنه، دراماتیک افکت بهتون نشون بده و نشون بده میتونه لینیر نباشه.
و میگم اون پوینت آف ویو و نتیجه متفاوت رسیدن و حالا برسیم به اون چیزه جذابیت خودشو داره و با ایرادهای ریز و درشتی که در لحظه یا بعدن به ذهنم میرسید ازش لذت بردم و اون جاهایی که اینطوری بود که آقا این دیگه اوجشه واقعا اوجش بود و از خود دیگه سوال نمیپرسیدی، واقعا لذت میبردی. اثر که خب 20 بار فلش بک میزنه و 20 بار نشون میده خب این از این جدا شده، وی همون ورژیل فلان، ولی بازم وی خودشو با اوریزن فیوز میکنه. هنوزم افکتیوه، یعنی اصلا این لعنت به این کاریزمایی که ورژیل داره و فقط هم کاریزمای ورژیل اون صحنه رو جاستیفای نمیکنه. خود نیرو هم که اونجا پیش دانت هست یه حقیقتی رو باهاش آشنا میشه، به نظر انگار یه دوستی رو از دست میده و بحث نیرو شد. نیرو هم باز بهونه خوبی برای صحبت کردن راجع به داستان و اینکه چطور میتونه به جای یه ناکاف دانته کرکگیری باشه برای خودش که بشه حسابی ازش لذت و حداقل دانته هم بهتر همه چی رو میسپره دست نیرو تا نسخه 4 و پسینگ تورچ میکنه و کلا به جز یک سری جای به خصوص تو نسخه 1 و 3 کلا دی ام سی کاری نمیکنه که بخوای به داستان توجه کنی، مخصوصا 4 و انتظارت رو به شدت پایین میاره. اما جوری که 5 همه چی رو بالاخره سعی میکنه جمع جور کنه و نسخه قبلی هم ولیو بده برام ارزشمنده و حال میده. یعنی تو دی ام سی 1 و 2 و 3 رو میبینی مثلا اینطوری که این فکر نمی‌کنم حالا فورشادوینگ میشه و واقعا هم فورشادوینگ نیست، پلنشون این نبوده که برسه به 5، اما نسخه 5 یه کاری میکنه تو میگی اوه پس اونجا تو فلان نسخه این اتفاق افتاد قرار برسه به اینجا و حال میده. یه بار دیگه میدونه رو بازی میکنی قشنگ یه بخشی از پازل‌های نسخه 5 میشن و داستان 5 با اینکه در نظر تایملاین یا هیچی مچ در نمیاد استارتینگ پوینت خوبی هم میتونه باشه حتی و همون هیستوری آف دی ام سی که داره هم نگاه نکنید فرقی به حالتون نمیکنه، میتونه تکی خودش رو به دوش بکشه که خب دلایل مختلفی هست که دارم اینم میگم چون سری ایراد داره، نمیخوام به ترتیب برید از یکی برسید به 2 یا با تایملاینی برید و 2 رو نرید و ترجیح این اتفاق همون اول 5 رو برید. ولی واقعا احتمالاً هیچ وقت این حرف رو از من نمیشنوید، امیدوارم که نشنوید که یه گیم رو از نسخه 2 3 که هیچی از 5 شروع کنید اول. ولی خب من خودم به ترتیب رفتم و بیایید در گوشتون بگم من 2 هم رفتم و حالا که تو بخش این داستان بحث کاراکتر رو شد بریم راجع به کاراکتر رو صحبت کنیم کم کم. ریش و لید ببخشید الان باید این بخش رو صحبتی بکنم چون عملا کاملا به بهونه داستانی از همون اول از صفحه روزگار حذف شدن و تمرکزی روشون نیست. دقیقا راجب چی بنویسم؟ راجب اینکه اصلا انگار یادش میره چقدر این کاراکترها مهمن و میتونست ازشون استفاده کنه یا اینکه صرفا سوار بر این میشه که جاهای دیگه اینا رو بیلداپ کرده پس اینجا بی خیالش دیگه نه دیگه لخت دیدمشون فن سرویسی که باید رو دادن توی ژل مالون ننشون پس خداحافظ به سلامت. البته از حق نگذاریم آرک داستانی لیدی و تریش جفتش کامل شده پس اینجا نمیتونن هم یه رول خیلی میجری رو داشته باشن ولی خب اینکه تقریبا اصلا هیچ تلاشی نمیکنه کاری باهاشون کنه خیلی یه جوریه. نمیگم حتما قرار بود ما با این صحنه طرف باشیم. Hey, Virgil! Your portal opening days are over. Give me the Amato. If you want it, then you'll have to take it. But you already knew that. I had a feeling you'd say that. How many times have we fought? Hard to say. It's the only memory I have of us since we were kids. Time to finish this, Virgil. Once and for all. ولی یه انیمیشن اتک هم ندارن و همه جوره کنار گذاشته میشن. حتی توی یه کاتسین یه دونه‌ای هم میتونستن خودشون نشون بدن عالی میشد و یه سری ایده تو ذهنم هست که میشه اینا رو هندل کرد ولی خب تقریبا فقط هستن که باشن. نمیپذیرم که نه دیگه خب همه کاراکترها فن فیوریت هستن دیگه تو دیویل مای کری 5
نه کو نیرو حتی تو پرولنگ هم کمک بهتری میکنه به چیدن تون بازی. معمولا دی ام سی ها میخوان تو اولش ضعیف باشی، اسلوتر پیسینگ و به مرور همه چی بهتر میشه. اینجا هم همونه. نیرو میخواد بیفته دنبال دانته تا باهاش کچاپ کنه، ولی تا وارد میشه میره دانته خورده هیچ، شما هم هیچ زوری ندارید تا آخر بازی که دقیقاً همونطور که با ضعیف ترین حالتتون بازی شروع میشه با قوی ترین فرم خودتون هم بازی رو تمام میکنید. اما تو 5 خیلی بهترین قضیه اجرا میشه. همون اول بگم خیلی نایس تاچ خوبیه که دلیل قوی تر بودن نیرو به خاطر اینه که هیومن بلاد بیشتری داره و با اینکه انسان انقدر ضعیفه میتونه انقدر قدرت به ورجیل یا حتی بیشترش رو به نیرو بده، چون منطقه داستان اینه که هیومن بلاد سورس اون دیمن پاوراست دیگه. از میدونی یکی مثل ورجیل باید میوه‌ای رو بخوره که میلیون‌ها خون انسان توش هست، اما نیرو دیفالت اون رو داره انگار، مخصوصا که نداش هم چه موندوس چه اوریزن میوه رو خوردن و هنوز از دانته کتک خوردن. پس شما ببین الان دیگه نیرو چیه. البته منطق‌ها و چیزها میتونن نقض بشن با اثر بعدی، مخصوصا که تا الان جوری که اثر خودش نشون داده، ولی خب اوکی تر از نظر رسانی. راجع به گیم پلی همونطور که فکر می‌کردم اکسیز زدن تو دبل میکر 5 راحت تره، فقط کافی جی دی سی رو ببینید و خود دیولپرها راجع به این قضیه صحبت میکنن و البته به نظرم بهتره. درسته که دبل میکر 4 سخته، اما اونقدر سخت بوده که باعث میشه پلیر حتی تلاش هم نکنه که بخواد از این مکانیک استفاده کنه و اینجا این چیزا کامل به کنار گذاشته میشن که خیلی دیزاین چویس خوبیه. یه مکانیک هنوز میتونه همونقدر سخت باشه برای پرفکت زدن، ریواردینگ باشه، اما یک جوری پرامیسی به تو بده که تو رو معجب کنه که از اون مکانیکی استفاده کنی. حالا راجع به اینکه چرا نمیشه کنترل کامنتری رو دست نیرو داشته باشیم، یه عکس که کت خود دایرکتورا رو میذارم و رد میشم ازش و فرصت میده استراتژی بشین برای لودتون و درست استفاده کنید تا موقعیتتون رو از دست ندید کاملا. خلاقیتی که با محدودیت میاد که در کل نیرو خیلی جذاب‌تر نسبت به نسخه 4 اگه مخصوصا مکانیک جدیدش استفاده کنید، نه اینکه یه دور مثل من بیخیال شید و گیم هیچ بونسی هم حتی بهتون نمیده اگه از دیول بریکرتون استفاده نکنید. تو نیست که ای استفاده نکردم دیگه. هرچند به نظرم برای اند گیم میتونست هنوز آیتما کانسیوبل باشه، یه طور اجازه بده بین دستا جابجا شد، ولی خب اوکی جای بحث داره. اما وقتی به دیزاین چویس توجه میکنیم و میخوان که اون حس متفاوت بودن درجه حس کنی، کاملا اوکیه. و این متنم تا این یه تیکه بود، ولی خب گفته بودم اون اول ویدیو یه سری حرفام نخوام اونجا بذارم، ترجیحم اینجا باشه، جاش بهتره به نظرم. و الان دوباره برمیگردم سر داستان. از نظر داستانی کلا دیول میکر خیلی کار رو بهتر انجام میده که یکیش هم اینه که نیرو رو خیلی راحت‌تر بتونه تو دل مخاطب جا بده و بشه ازش لذت برد تا بخوایم باهاش پلی بدیم. کاراکتر اجی و زومری هست، اما حداقلش خیلی جذاب‌تر از سوری که نینجا توری این کارو میکنه و به خاطر نیرو به تنهایی هم که شده باید اون سگمنت مقایسه 5 با نینجا توری رو میذاشتم، چون نمیشد که اشاره نکنم و بگم آقا بحث هیت نیست. ببین چطوری یه اثر دیگه یه چیزی رو به تصویر میکشه، قلب پسنده بودن هم تازه اد میکنه، این کار بهتر هم میکنه، تازه میگه اوکی اول راضی هم این مین کاراکتر شه. و آردی به نسبت طولانی بودن اون بخش مقایسه دایرکشن نینجا توری و کپکام بذارید که راجع به نیرو اونقدر باز صحبت نکنم. هر چند الان که فکر میکنم تو ویدیو دیول میکر 4 فکر کنم اونقدر راجعش صحبت نکردم، چون اصلا اون اثر طوری بود که نمیتونستی زیاد راجعش صحبت کنی، بورینگ بود. مثلا میگم اینکه نیرو از 4 درس میگیره و انسان‌هایی که دورش بودن و باهاشون بزرگ شده یه حالت سوپرمن توری ازش میسازه که مثل ورجیل میدونه به قدرت بیشتر نیاز داره برای نجات دادن، ولی با تفاوت به نسبت ورجیل واقعا میخواد خانواده‌اش نجات بده. چون تو کل بازی میبینیم دانته چرا جلوی نیرو رو میگیره، چون خودش میخواد ورجیل رو بکشه. لیدی و تریش به نیرو چی میگن؟ نرو آقا، نمیخواد باباتو بکشی، ولی نیرو اصلا هدفش این نیست. کاراکتر متفاوتیه، حتی تا حدی که قبل فایت زنگ میزنه به کریه تا ببینه تصمیم درستی داره میگیره یا نه و امیدواره که بتونه پدر و عموش رو از این درگیری نجات بده که holy shit that's some shonen anime که واقعا من نسخه 4 خیلی بهتره. و یه فکت که تو جی دی سی که همون گیم دیولپر کنفرانس باشه، دیولپرهای دیول میکر میگن اولین کانسپت لوگوی بازی اصلا همه چی ساخته شده بوده تا به این لحظه برسه. بازی کاراکتر استادی ورجیل نیست فقط. و خب واقعا من حال کردم. خب گفتیم ورجیل، هم اولی که بگم
اکچولی اون فورس اج نیست و صرفا اسمش عوض نشده. از نظر داستانی اصلا نمیتونه که فورس اج باشه. شما مگه تمام نکردی بازی رو قربونت بشم؟ و اینه کلاسیک وی، همونطور که مقایسه با نسخه 3 زیاد داشتم. بیاید اینجا هم یه چیزی بگم. تو دیویل میکرای 3 میشن 19 خیلی باید مهم باشه، انقدر مهم که اون اهمیت سنگینی میکنه و اون میشه رو تبدیل میکنه به یکی از بدترین میشنه توی سری دیویل میکرای که من همیشه ازش یاد میکنم و پتانسیلی که به چخ رفت واقعا. ورجیلی که برای آخرین بار قبل درگیری نهایی کنار برادرش قرار میگیره تا اون دشمن اصلی که آرکام باشه و قدرت اسپاردا رو ابزورب کرده بزنند و اصلا اینجا حداقلش اینه ورجیل و دانته اول با هم درگیر میشن، بعد پیش هم با بقیه درگیر میشن که خیلی ریزه، ولی نمیتونستم یه جا بهش اشاره نکنم و از جذابیتش بر خودم بگم. میشن 20 دیویل میکر 3 که عالیه، ولی اون میشن 19 اگر میتونست خیلی بهتر باشه و قبلا هم گفتم توی ریویو دیویل میکر 3 اگه اشتباه نکنم میتونست دقیقاً همون فرم اسپاردا رو به باس بده، ولی خب منطق داستانی بره که آقا این اسپارتا نیست، حواست باشه اینا، یا حداقل باس بهتری بود میتونست حتی اون فایت آخر ورجیل و دانته کنار هم تو دیویل میکر 5 رو هم بهتر کنه. اگه ورجیل تو نسخه 4 پلی داده باشید اینجا هم میدونید چه خبره و قراره با یه چیز بامزه طرف باشید تقریبا، که بهتون الان میگم چرا. ورجیل احتمالاً شدید دقیقاً همون میمه که وقتی باس به عنوان کارکتر پلیبل باز میشه. اینجا دقیقاً باس براتون آنلاک شده و ضعیف هم نشده و اینطوری هم نیست چقدر بده. بعد تازه احتمالاً وقتی باش بازی میکنید حسی که دارید اینجوری که با این از ورجیلی که من جلوش بازی کردم هم قوی تره تو همون دیفیکالتی، تو از اون باسی که جلوم بودم یه چیز قوی تره بهم دادی. اما نکته این نیست، ورجیل به عنوان شخصیتی که داره و میتونه خیلی آروم و دقیق باشه، میتونه دقیقاً اون کاراکتر با تمشی باشه که چه با سرعت معمولی چه قشنگ‌ترین حالت ممکن کیبورد دستتون رو بتره کنید همینجوری بهتون اس میده که اینش برام باحاله. و جالبیش اینه هر چقدرم که تو دیفیکالتی پایین چه دیمن هانتر چه مخصوصا هیومن میشه کلا باتن مش کرد و به نظر باحال میاد، اصلا حس خوبی نمیده. و اگه قراره سریع با ورجیل بازی کنید بهتره با دقت بازی کنید، همه کمبو رو با دقت بزنید، اما سرعتتون رو جایی که نیاز حفظ کنید که اینو دیفیکالتی بالاتر برید یواش یواش حس میکنید و به جذابیتش اضافه میشه. بورینگ ترین حالتی که میتونستم با ورجیل بازی کنم قطعا هیومن و دیویل هانتر بود، مخصوصا به خاطر کامپلیشن می‌خواستم هیومن مود رو برم و بعد دیویل هانتر رفتم اون مود رو که اصلا افتضاح. و انقدر این ورجیل لعنتی دمیجره که میتونه به شدت خسته کننده کنه قضیه رو. پس اگه خواستید برای کامپلیشن برید اول رو به بالا برید از نظر درجه سختی، بعدن بقیه‌اش رو امتحان کنید. حتی برای کامپلیشن هم نبود قطعا که اول دیویل هانتر بعد به مرور هی بالاتر و بالاتر. بیشترین گیری که دارم سر ورجیل از نظر گیم پلی همینه، فقط که حداقل اون دو تا دیفیکالتی پایینی یکم چیزها متفاوت تر بودن، به خصوص که شما میخواید لذت ببرید از کمبویی که میذارید و اصلا انمی‌ها تحمل نمیتونن بکنن. اگه پرفکت بازی کنید انقدر پشت سرم ابیلیتی میتونید بزنید که براتون سوال میکنه اینا شده است دیگه، عالیه از عمد دیگه. و شما حساب کنید برای استایلیش بودن ملت مود میزنن که مابا نمیرن، یعنی خودتون بهتر متوجه میشید. برای ابیلیتی ورد آف وی همینطوری در نظر بگیریم، به نظرم اگه یه جور دیگه هندلش میکردن به جای اینکه با انیمیشن کنش بخواد پانیشتون کنه خیلی خوب میشد، چون در نهایت باعث نمیشد کسی ازش استفاده نکنه. ولی از دور و به طرز احمقانه من یه پرسپکتیوی روی این قضیه دارم و اینطوری نگاه میکنم، هم میبینم تصمیم خوبیه شاید که جزو کمبو اصلیش نباشه، به خاطر اینکه در تمام این سالها که من دیویل میکر 5 و نصف نیمه مونده هیچ وقت نفهمیدم وی دقیقاً کیه تا الان که بازی کردم مشخصا، ولی همیشه ادوانس کمبو مختلف رو از دور نگاه میکردم و حدودی میدونستم داستان دیویل میکر 5 چیه. و ورجیل هم که خب ورجیل دیگه نمیشه ازش دور شد یا یه جور نگاهش نکرد و به هیچ وجه ندیده بودم کسی اینو تو کمبوش بزنه و همین نزدنه هم منو از اسپویل نجات داده بود، هم اثر سورپرایزشو برام نگه داشته بود و متوجه هستم سر حرفی که میزنم الان میشه بحث‌های مختلفی کرد، مخصوصا که فکر نمی‌کنم هیچ کس مثل من الان بخواد اینطوری به قضیه نگاه کنه. ولی وقتی این مدلی بهش نگاه میکنم میبینم که همینطوریش هم کمبو ورجیل کافی هست، از 4 هم تازه تمیزش بیشتره، مخصوصا با دیویل تریگرش هم کلی حرکت خفن میشه زد. اون یه دونه چیزو میتونم ازش گذر کنم، مخصوصا وقتی اونطوری بهش نگاه میکنم و متشکرم بابت این موضوع. و آره جلوتر
گفتم بارها شما متوجه میشید چیزای مختلفو. اصلا یکم راجع به DMC بدونید احتمالاً همون اولش میفهمید اوکی وی همون ورجیل عشق کتابه، اصلا شعرهایی که داره میخونه اون شعرهایی که ورجیل دوست داشته. ولی خب هنوز چون جای سوال هست و میشه 20,000 تا سوال پرسید و در جا و نتیجه نرسم، حالا در کل کرکتر به شدت تکنیکالی میتونه باشه. فقط کافیه فرصت به گیم بدید و فقط برای صرف تموم کردن سراغش نرید که کلا هدفتون فقط همین باشه یه بار تمام کنم بیخیال شم. هنوزم تجربه فان و لذت بخشیه که اینجا میشه گفت اوکی شاید اتفاقا تصمیم خوبی که ورژیل انقدر قوی باشه، به خاطر اینکه برفرض شما دیویل هانتر بازی رو تموم کردی رفت یک سری جا هم اذیت شدی، حالا با ورژیل میری سرویس میکنی جیگرت حال میاد قشنگ. مخصوصا که دیویل هانتر برای کسایی که قبلا DMC بازی کردن و من گیم پلی یوتیوبرهای مختلف دیدم معمولا افتضاح بود اون استایلش بازی کردنشون رو دیویل هانتر و من خودم هم خوب نبودم، ولی فکر نمی‌کردم کسایی باشن که دیگه خیلی بد باشن. و خب با ورجیل که میری دیگه با تمش می‌کنی حال می‌کنی و SSS و مود برید لایت به چرا که نه. اسپشیال ادیشنی که بدون ورجیل باشه اسپشیال ادیشن نمیشه. میگم یه سری چیزا رو باید نگاه کنی واقعا تو فکر اون دیولپر چی میذاشته. و بریم سراغ کرکتر بعدی. قبل اینکه برم سراغ نیکو بگم بابا دهنتون سرویس، گفتید نیکووی افتضاحه که من جفتشون رو دوست داشتم. واقعا نمیدونم چطور با چه منطقی میشه این حرفا رو زد. خوشت نیاد به دلایل مشخصی که تو چشم اوکیه ولی افتضاح نه اصلا. اولین چیزی که کرکتر رو میتونه جذاب کنه اینه که نسبت به بقیه کس با اینکه یه ماسکی رو به صورت خودش زده که بتونه بین بقیه کرکتر رو جا بگیره آن فیلتر تره و کرکترش یه جوری باونس میکنه با بقیه کرکترها. مثل دانته نیست زیر 1000 تا وپن و ماسک خودش قائم کرده باشه و خوشحالم با تصمیم اولیه که اینم بد اس باشه جلو نرفتن. و با اینکه کرکتر آرک به خصوصی نمیگیره به خاطر داینامیکش با نیرو که فاز خواهر برادری داره و کنار بقیه کرکترها هست همینطوری جا میشه اون وسط. جدای لهجهش که یه جوریه و میتونه بعضی موقع اذیت کنه اول اونقدر کرکتر جذابی نبود جدای از چیزایی که گفتم و به طرز احمقانه حتی کرکتر نیکو هم میتونه خیلی جذاب باشه با دونستن یک سری چیزا و حائز اهمیت باهوشه، اما هیچ کنم اینا همینطوری به خودی خود چشم نمیاد، به نظر یک کرکتر اضافه میاد. در کل همینطوری که بازی میکردم بار اول انقدر که فکر میکردم هم ازش بدم نیومد. یک سری چیزای ریزی داشت که اگه بیشتر روش سوار میشد میتونست بهتر کرکترش رو بسازه و جذاب ترش کنه، اما همون چیزای ریزم تقریبا اوکی بود. میگم باید خیلی توجه کنیم DMC 5 خیلی جا سیف اپروچ میکنه به نسبت چیزها و یه سری چیزا اینطوری بود که پیش خودمون بگیم اوکی این اداشه دیگه مسخره بازیاشه، مگر استرس میگیره، لکنت زبون میگیره و مشخصا دختر اگلوس از دیویل میکر 4 که دقیقاً هم تو لکنت زبونه مثل باباشه، وقتی دانته رو میبینه یهو خیلی همونطوری زبونش گیر میکنه که دیتیل ریزیه که هر کسی متوجه نمیشه، اما برای من قشنگ. و همین حرفایی که جاهای مختلف راجع به این چیزا زدم راجع به اثر اثبات میکنه که اثر یکم بیشتر از اشاره یا نشون دادن چیزای ریز از کاراکترها باید قدم برمی‌داشت و میتونست چیزها رو بهتر تعریف کنه، حتی به قیمت یه فلش بک میتونست شاید اون تمرکز و پیسینگ رو تغییر بده اما تجربه کلی رو بهتر کنه. لعنت بهش، همین یه چیزی به ذهنم رسید، ایده طلایی. بازی میتونست با دانته دوتا میشن بیشتر بذاره، یه دونه با نیرو و یه دونه با ورجیل که اینا فرم سایت میشن توری داشته باشن و با همین کاراکتری که گفتم باید میرفتیدشون. اما هدفشون چی بود نمیدونم، نوان وایت بازی کردید یا نه، اما اونجا اینطوریه که شما انقدر به کاراکترها گیف میدید و دیالوگی میگیرید که اینا میشن بهتون میدن. بعد از اینکه میشنه براشون انجام میدید اینا بهتون یه خاطره میدن و اون خاطره بهتون مشخصا داستان میده، یکم به کاراکتر خودتون داستان اضافه میکنن، کلی هم آشنا میکنن شما رو با اون شخص مورد نظر و چون آپشناله میتونه پیسینگ اون اثر اصلی رو خراب نکنه و هیچ بهونه‌ای برای انجام ندادنش نیست و حتی نیاز هم نیست براش باز طراحی میکردن، حتی میتونستن یکم هم که شده تو لول دیزاین شواف کنن، پازل میشن بذارن. من میگم همونم نیاز نبود، ویژوال ناول میذاشتی اونم میپذیرم، ولی دیگه یه کاری میکردی دیگه بابا. من نمیشه که برم ناول بخونم اینا رو بفهمم که. و اینطوری بود که شما مثلا میشه نیکو رو انجام میدادید، کریه هم بهتون نشون میداد و صحبت میکرد، مخصوصا که اصلا کاراکتر نداشت این لعنتی تو نسخه 4. بعد یه تماسی که نیرو میگیره اون آخرش به این زن بیشتر شخصیت و همه چی میده تا نسخه 4 و نیکو هم میتونست یکم از بک‌گراند خودش بیشتر بگه تا اینکه صرفا یک کاراکتر رندوم الکی اضافه شده به نظر بیاد که ددی ایشیو هم داره از شانسمون. ای بابا. دانته میتونست دوتا میشن خودش بیشتر ریلیت
ریلیشن بده به خودش با نیرو یا همون تیریش لیدی و ورجیل هم میتونه این میشن داشته باشه که به زنش برسه، اون لحظه رو نشون بده و اما حتی نیاز برای طراحی صورت زنی یا نشون دادنش هم نبود. و آخ چه موقع رفتن گیم، چه هر از گاهی مثل الان به چیزایی که فکر میکنم بازی میتونست انجام بده یا انجام میداد واقعا اذیت میشم. یعنی مثلا اینطوری هم که اذیت میکرد، یا مثلا انجام نمیده یا انجام میده اونقدر بهرش نمیره، سیف اپروچ میکنه و خب برای خیلی مهم نیست، ما هم شاید باید بگیم اشکال نداره دیگه، ولی نمیتونم نگم که آزاردهنده است. آزاردهنده است که میدونی بازی میتونه ریچتر باشه تو چیزایی که ارائه میده. حتی بگی اوورچر که یکی از دستای نیرو رو این نیکو از انمی توی DMC 4 ساخته که بلیتس باشه، ولی اینا رو نصفش از ناول باید بفهمی، نصفش از اینجا، نصفش از اونجا و در نهایت DMC 5 نه تنها جزئیات بهت نمیده، هیچ تو همون کلیت خودش هم میشه یه چیز گیج کننده. اون کسی که سعی می‌کنه از داستانش لذت ببره میخواد گیواب کنه و میدونم که بازی میتونست بهتر از این عمل کنه. دیدم که یه سری جا بهتر عمل کرده. میبینم که اگه بگم این چیزایی که دارم میگم بده و این بدشه، بدش چقدر از بقیه آثارا بهتره و خب عموم مخاطبا قرار نیست اصلا به این چیزا کلا توجه کنن و باور کنید که خودتونم بیشتر لذت میبرید از این چیزا. بحثی نیستش که من نردم، من رفتم اینا رو پیدا کردم، فهمیدم که منم حتی با اون مخاطب معمولی چی از دست دادم و چی رو ازم گرفتن. ولی اگه خود گیم به عمد میخواد همه اینا رو ایگنور کنه یا هزار تا چیز رو ردکارد کنه، تایملاین سری 20 رو عوض کنه، این دیگه فرای ایراده عزیزم. و آره دیگه آخرش هم یک سری حرفا که میزنم، دانته یکم دپرشن داره، ورجیل چطور تروماشو هندل میکنه، چطور خوش قلب میتونه باشه، چطور هدفش اینه، این هد کنن اینطوریه، یا یک سری چیزای این شکلی به نظر آدم دیلوژنال میام که بازی یه چیز ریز نشون میده که اینقدر نمیشه عمیق رفت توش که من غرق شدم اون وسط. در صورتی اصلا من خودم هاردکور فن نمیدونم، میگم حتی نرد بازی در نیاوردم، دوست داشتم یکم بیشتر سرچ کردم و کلی هم فشار خوردم که میبینم دیویل میکر 5 قبل اینکه بیاد یا روز ریلیزش تازه پریکول ناول هم گرفته و اصلا این کانتنت از چی میترسی؟ همون ناول بردار ژاپنی اصلا اسکن کن بذار تو گیم، حداقل آدم از وجودش مطلع باشه. بابا یعنی چی قایم میکنی کانتنتو؟ چیکار داری میکنی؟ به چه هدفیه و سیاستی پشتش هست؟ چی پشتشه؟ و میگم این چی پشتشه یه سری جاها واقعا آزرده خاطرم میکنه. همین الان گفتم حتی اون ایده لول رو در نظر نگیریم، صرفا گذاشتن یا مطالعه کردن مخاطب از وجود یک سری کانتنت و یه چند خط توضیح راجبش میتونه خیلی کمک کنه و اونقدرم زحمت نداشت دیگه. اصلا بازی رو باید تازه تموم میکردی، بهت میگفت آقا روستان اف اسپارتا که هیچی، رو دانت ماستای تموم کردی واسط مثلا یه منو دیگه باز میکنم برو اونجا اینا رو نگاه کن، بگه این ناول هست، گیلور چیه، این چیه، اونجا چیه، چیو نمیذاریم بخونی باید بری بخری. که البته به خاطر وضعی که دیویل میکرای داره، تغییر تایملاین هاش تکلیفش مشخص نبودن و تو یک سری جا رتکان ها و چیزای این شکلی، شاید حتی تصمیم اشتباهی نیست که گیم به خودی خود تاچ سرفس کنه به قولی و بقیهش رو بعدن یا فیکس کنن یا اینکه بپیچونن، که حالا اینکه میپیچونن دارن چیکار میکنن و بگیم اوکی. به خاطر اینکه مثلا یه گرافیک میدن میگن آقا مثلا تایمرش برفرض 1 2 3 4، بعد بازی میاد میگه نه 4 3 2 1، بعد اون یکی میاد میگه نه 3 1 2 4، ولی خب جای بحث داره نمیتونستم بهش اشاره نکنم. و عملا آره اگه شما از قبل سری بازی رو تجربه کرده باشید و یکم به کاراکتر اهمیت بدید، بازی بهتون انقدر چیز میز میده که ازش لذت ببرید، اما نمیتونه اون همه چیز رو توی نسخه تو خودش جا بده، مخصوصا با مسیر پیچ و خمی که داشته. و خب نمیدونم دانته بهترین همونی که یه نفر میتونه داشته باشه، یه ماه بخوابه که به بقیه فرصت بده بدرخشن. یعنی بیشتر از این نیازی صحبت کنم راجع بهش، یعنی یه چی بهتر از این؟ از اینجا شروع کنم که این حرف که به جای 4 دانته و نیرو انگار اصلا اینتراکشن ندارن پس خیلی خوبه، من حال نمیکنم. میتونست 4 تا صحبت بیشتر بین اینا بذاره و بیشتر صحنه‌های گوفی داشته باشه، اما اون بخش گوفی رو میگیم اوکیه، میخواست جدی تر باشه پس اوکی. دانته رو من هر جا که تو صفحه دیدم دوستش داشتم و گیم پلیش هم که دیگه نگم دیگه. دانته همیشه یه تور بوده از دیدنش لذت میبردی و خودش هم سرگرم بوده با کاری که میکرده، ولی اگه فقط گیم ها رو در نظر بگیریم، 5 تنها جایی که میبینیم دانته شفافتر توی اون تاریکی خودش بدون برق و آب داره زندگی میکنه و حوصله هیچ کاری رو نداره، خسته است، پیرتر به نظر میرسه و ناراحت تره و هر از گاهی میبینیم هنوزم بگو بخند میکنه، اما تا میفهمه میشه مربوط به ورجیل سریع برده عمل میشه که خودش به جذابیت و اهمیت این میشن اضافه میکنه.
و اهمیتش اجازه میده یک کمم که شده از اینکه دائما کاسین عجیب غریب نداره یا 24 کمدی نیست لذت ببرم و میتونه عمق بیشتری به خودش بگیره، به خصوصی که تو نسخه 4 هم میبینیم دانته با دیدن نیرو یکم خوشحال تر میشه، سرحال تر میاد، ولی اونقدر حس نمیشه. انگار یادش رفت که کاراکتر آرک دانته رو تو دیویل میکر 3 چجوری تمام کرد، چه اونجا چه اینجا کلی ایراد داستانی میشه گرفت، مخصوصا تو داستان 4. اما مثلا با کمک 5 یه جذابیتی که به نسخه 4 الان میتونم بدم، نه اون موقع که بازی کردم نه قبل بازی کردن 5، اینه که اوکی دانته مثلا به نیرو فرصت درخشیدن میداد، خودش هنوزم اونقدر واسش مهم نبود اون کاره، چون گفتم توی اون نقل که دانته انقدر قدرت داشت هر لحظه نیرو رو کنار میذاره میتونست کل اون بازی رو تو 4 تا لول تمام کنه، ولی خب آخرش هم که همه چی دست نیرو میسپره ایمپکتی که اینجا داره رو نداره و به نظر خودم بعضی موقع مسخره بازی که دانته تو نسخه 5 داره جذاب‌تره، به خاطر اینکه یه آدم دپرس تریه که داره یکم با خودش خوش میگذرونه و حال میکنه، چه میدونم میرقصه، حالا یه کمدی داره با اون با اون وپنی که داره حال میکنه. مخصوصا خیلی بخوام اوورال میس کنم، خیلی بخوام برم تو بحرش، خیلی بخوام فنبوی بازی در بیارم، اینجا حال کردن دانته با وپناش هم یه حس دیگه. چرا؟ توضیحی که ناول میده برای اینکه چرا توی هر نسخه دانته وپناش رو از دست میده اینه که پول کم آورده و مجبور وپناش رو بده بره، پس به دست آوردن یک سری وپن که باهاشون حال کنه لذت بخش تره. و البته بذارید اینو بگم الان یه یادم افتاد، امیدوارم باز چیزای دیگه یادم نره، اگه فقط با یکی از استایلش پلی بدید ممکنه یه طور به نظر بیاد مثلا رویال گارد، اما فکر نکنید داره تقلب میکنید وای من با این پلی بدم خیلی بدم پس بهش دست نزنم. خیلی خوبه که به روش‌های مختلف پترن ها و چیزهای مختلف امتحان کنید، هر جور راحتید. خودتون هم مطمئن باشید شاید اولش بازیتون بد باشه، مثلا با رویال گارد یا هر چیزی که هست بازی راحت تر بتونید رد کنید و اولش یه ذهنیت مثلا این شکلی داشته باشید وای من بدم فلان، ولی بازیتون که خوب بشه دوباره برمیگردید از همینا استفاده میکنید با یک نگرش دیگه، همون میمه چیز هست دیگه دوباره. و راجع به وپنا بعد فکر کنم یه ویدیو جداگونه درست کنم، ولی وپن دکتر فاست اصلا یادتون نره، به شدت وپن خوبیه، هم برای فارم رد اورب، هم مشکلی رو حل کنه که اگه همه چی رو آنلاک کردید رد اورب هاتون هدر نره همینطوری 9 میلیون رد اورب داشته باشید، بتونید ازش استفاده ای داشته باشید و البته $20 ندید برای 1 میلیون رد اورب. و راجع به رویال گارد این حرفم کامل تر کنم، مثلا رویال گاردم اینجا دقیقا مثل سیستم اکسید نیرو تو دیویل میکر 4 و 5 بهتون میگم چطوری. ببینید رویال گارد قرار بود یه سیستم ریسک ریوارد باشه، تو بازی قبلی یه تایمینگ پرفکت 6 فریمی که نتونید هولدش کنید و بتونه ریوارد دمیج نخوردن به استایل خیلی زیاد رو بهتون بده، اما یه جاهایی میتونست خیلی این ریسک زیاد باشه و فیل بشه اون سیستم رنگ و هر چیزی که هست اگه یه لحظه خراب کنید و تا بخواید پری کنید استایلتون بپره میرید رو همون تریکستر پلید میدید برای داج دادن اتکا و هولد نمیکردید که بخواید دمیج بخورید. چرا؟ چون اینجا پری تقریبا همونه، فریمش دقیقا نمیدونم چقدره، اما رویال گارد آسونتر نشده به خاطر اتک پترن اکثر انمی ها و خاناتر بودنشون به نظر آسونتر میاد یاد گرفتن پری ها. اما یکی از تغییرها اینه که برای هولد کردن به جای هیل از دیتی تون کم میشه. شاید به نظر تغییر عجیبی نیاد، اما هنوزم به خاطر گن زدن زیاد یا زیاد هولد کردن خرابتون میکنن و کلا نمیتونید اون مدلی پلی بدید و باعث میشه استفاده از رویال گارد خیلی فان تر بشه و اگه پری تایمینگ رو پرفکتش رو یاد بگیرید اوف انقدر حال میده که عالیه. پرفکت زدنش هنوز میتونه سخت باشه ولی اون سیستم هولد کردن رو عوض کردن و دقیقا مثل سیستم اکسید نیرو راحت هر دلتون میخواد که از این مکانیک بازی استفاده کنید تا اینکه کلاً کنارش بذارید. بحث فقط گیمرهای کژوال نیستن، ادوانس پلیر هایی رو هم دیدم که من با تریکستر بیشتر کلا پلی میدادن و رویال گارد کامل بیخیال میشدن به خاطر اینکه اوکی نمیارزید من ریسکی نکنم یه لحظه خراب بکنم، ولی الان خب تو با دیتی داشته باشی برفرض که پرفکت پری نکنی از دیتیت میره دمیج نمیخوری و خوبی خودش این اجازه بهت میده که از این سیستم استفاده کنی و هولد کردنه قرار نیست به تو استایل هم اضافه کنه که خب این باز خودش خیلی چیز خفنه. شین من اشتباه میکردم، شین دیوید تریگرش هم که عالیه و باز یه لیر دیگه به همه چی اضافه میکنه. اون لحظه‌ای هم که به اون شین دیوید تریگر میرسه قشنگ خود فن سرویس فوق‌العاده است
و راجع به داستانش هم که اینجا چیزهای مختلفی از دانته کلا میشه دید. به قول تریش جنگ دانته است. از اون طرف کاراکتر استادی ورجیل، از اون طرف نیرو میخواد بیاد وسط. وقتی ورجیل به فرم اصلیش برمیگرده، به جای اینکه باهاش صحبت کنه، اولین واکنشش حمله بهشه و میخواد که باهاش درگیر بشه. خیلی یک خطی فکر میکنه دانته یک سری جاها و حداقل برای من اینطور به نظر میرسه که این حمله دانته به خاطر کاری که ورجیل تو پایان سه کرد و زخمی که رو قلب دانته گذاشت. ولی خب من اینطوری حس میکنم، چون مشخصا اول میتونست ورجیل اتک بده، ولی خب نه، میبینیم که یهو دانته انگار ایموشنال بریک داون داره وقتی میبینه ورجیل به اون فرم خودش برگشته و حتی تلاشی هم نمیکنه با ورجیل صحبت کنه. و گفتم جلوتر هم البته دانته الان کلا فکر روزگش ورجیل و نشونهای مختلفی از اون موضوع رو اثر جلومون میذاره که بخوام مثلا یک سری چیزا رو فکر کنم. حتی همین تیریشو که مثلا نجاتش میده همونطوری میذاره تاش زمین، چون میگه که وی اینجاست دیگه، ووش به سمت اوریزن. ولی خب یک سری باگا رو دارم خودم میگیرم، نه حتما به کمک ناول، هیچ کدوم کامل الان نخوندم، یه تیکایی خوندم. ولی بپذیرید دیگه در تلاش این نیستم با چیزایی که تو سر خودم میچینم اثر رو برای خودم بهتر کنم. من اصلا آدم تئوری پسند از رو فضایی نیستم. باید حداقل اثر مثلا 10 تا نشونه داشته باشه که اینا رو بذارم کنار هم که 5 تا نتیجه متفاوت بتونم بگیرم و از هر کدوم مثلا بتونم یه جور لذت ببرم یا حالا بده. میشه 19 و 20 اینجا به تنهایی خودش جای بحث داره، از اینکه نه دانته نه ورجیل دیگه خودشون نمیدونن اصلا برای چی دارن میجنگن و سعی نکردن یه جوری دیگه مشکلشون رو با هم مطرح کنن تا نیرویی که وارد قضیه میشه مثلا میشه بیشتر صحبت کرد. اما میخوام به عمد هم که شده خودسانسوری داشته باشم و محدود کنم، چون خیلی نوشتم و هر چی بیشتر می‌نویسم بیشتر حس میکنم کم نوشتم و هنوز کلی جای حرف هست که خب بس، واقعا بس. گیم پلی رو کنار تیریش لیدی بذاریم، از لیدی میتونم بگم حداقل گیم بهتری داره. اوکی I said it I know. و بعضی جاها سبک پلیش میتونه از تیریش سخت‌تر باشه که اوکیه، باهاش حال میکنم، چیز متفاوتیه. اما در جا وی خیلی جاها حداقل از نظر گیم پلی فدای این میشه که تو بازی یه چیزی مثل دانته و حتی نیرو رو داری و وقتی یهو میری رو وی مجبوری باش بازی کنی باعث میشه اونقدر حس خوبی نداشته باشی. گیم پلی آره منم اذیت شدم ازش، ولی جدای از اون واقعا اوکیه، خیلی جذاب میکنه داستان و کلا روایت رو. به خصوص چی بهتر از وی برای فرصت دادن به ورجیل به عنوان یک کاراکتر ساکت که بهتر یا بیشتر راجع به چیز بدونیم. میگم بیشتر اینجایی که شما رو اذیت میکنه شما کنترلی رو حرکت شادوهاتون ندارید و برای همین تو زاویه‌ای که قرار گرفتن این که برای هر کدوم چطور کمبو بزنید یا چطور کاری بکنید که اونجایی که میخواین قرار بگیرن تا بشه بهترین افیشنسی رو داشت، براتون بیشترین دردسر میشه و تو مخترین چیزش همینه که خب چی دارم میگم، کل گیم پلیش همینه و همون تو مختلف چیزشه. آره میتونه اذیت کنه، ولی من مشکل مثلا چیز بزرگتری میدونم، چون کاراکتر به خصوص بعد آنلاک ابیلیتیاش اکسپند نمیکنه خودش رو، برای همین خیلی بدشون میاد و رپتیتیو هم میشه که مشخصه، قابل درکه، آزرده خاطر میکنه، ولی واقعا دم، چون اینا هر تغییری خواستن بدن یه جوری طرفدارا کریتیسایز کردن قضیه رو و خب اینجا هم داره همون اتفاق میفته. و دوباره برگردم سر داستان، جاش مشخصه، حداقل مثل نسخه 4 نیست یهو بیاد تو صفحه با پا بپر تو صورت دانته که ای وای اینطوری دانته ما رو کنار نذار داداش. به خصوص که وقتی داستانشو مثلا میفهمید دوباره میری اصلا نگاه میکنید، اینجور جاهاست که میگم مثلا اصلا میتونه چند بعدی باشه. قبل اینکه بریم وارد بخش بعدی بشیم میخواستم یه بخش فندوم بذارم و اینکه چطور تجربه DMC 5 که گیم خوبی هست رو هم عذاب آور میکنن و چطور به خاطر ورجیل، حالا ورجیل افکت خیلی چیز مهمیه، چه از دیویل میکر 3 گرفته چه 5، ولی به خاطر ورجیل و یک سری چیزای دیگه واقعا یه کاری میکنن که حالتون با هم میخوره. ولی خب توجه نکنید، واقعا صرفا میتونم یه چیز ساده بگم که به بهونه کامیونیتی نه سراغ یه اثری برید نه ازش دور بشید، تجربه کنید و لذت ببرید دیگه. اوکی، انمی در کنار لول دیزاین، برای شروع باید بگم حداقلش مثل دیویل میکر 3 نیست که شروع خوبی داشته باشه و یهو آخرش خراب کنه، میشه 19 داغون بده و هر چی بازی جلو میره هی بهتر و بهتر میشه اتفاقا، حداقل جدای از یک سری چیزا بخصوص مثل محیط، ست پیس و لول دیزاین و این چیزا. ولی حداقل لول ها رو جلوتون قرار نمیده که بخواد حس کش دادن رو بده یا اینکه زوری دارن کانتنتش رو بیشتر میکنن، که بازم همین حس رو میتونه بده یک سری جاها، اما خیلی کمتر نسبت به 3 مخصوصا 4. و به قول ورجیل فکر نمی‌کنی که اون لیاقت اینو داره که مین ایونت ما باشه، معلومه که نه.
اصلا میشه 19 و 20 بنگر، چه با ورژیل، چه دانته، چه با نیرو. ولی راجع به میشه 19 و 20 همه چی دارم و اونقدر هیچی ندارم چیزی بگم. معلومه که اینطوری نیستم که هیچی نداشته باشم بگم، ولی خب هم برگردیم ببینیم دیزاینر. و پازل یک سری جاها هیچ وقت فکر نمی‌کنم مثلا اینطوری باشه که دیولپر بخواد بذاره جلوت و پیش خوش بگی این فانه. مشخصا یک سری جاها هدفش معلومه، اما خود دیزاین انمی‌ها خیلی بهتر از نسخه‌های قبلی ان. تو تک تک نسخه قبلی انمی‌ها عجیب غریب داشتیم که شما رو مجبور به استفاده از وپن خاصی بکنن و حتی 4 که میگیم اوکی کامبت خوبه، برفرض همه انمی دیزاینش هم خوبه، یه جور با پویزن و هزار تا کوفت و زهر مار میخواد دهنتو سرویس کنه. یه چیزایی میذاره جلوت که یعنی اگه خود اون انمی نباشه اینجوری این چه کثافتی، این چرا باید اینطوری باشه. ولی حداقلش این 5 همچین لولایی نداره و همه انمی‌ها رو میشه کمبو کرد و باشون بازی کرد. بازی کمتر انمی داره که بخواد پیسینگ بازی رو خراب کنه و اونایی هم که یکم بد به نظر میان توجه و دقت بیشتری میخوان که به چالش بازی هم اضافه میکنن، نه اینکه تجربه یه بازی رو خراب کنن. بدترینش فکر کنم اون فیوری بود که یعنی مثلا خیلی اذیتم میکرد اون موقع که نفهمیدم چه جوری باید بزنمش، بعد فهمیدم یه جوریه که من باید توی قانون اون پلی بدم و مثلا حواسم باشه به موقع واکنش بدم اگه نه هی تلپورت میکنه. تو مخترینشونه. محیط بازی و انوایرمنتی که شما رو توش قرار میده تا لول 12 13 خوبه، نمیگم عالیه، ولی باز اون انوایرمنت رو نگاه کنید که چه شکلیه. حالا فاز شهر داره، اوکی حالا گاتیک نیست، هر چیه. معمولا گیم پلی که میبینید توجه کردید دقیقا از میشن 3 مثلا از میشن 8 یه سری جاش تهش، یعنی مخاطب اینطوری که اوکی من فقط این یه لول رو خوب دیدم که هرچی کلیک میذارم میرم اینجا این انمی ها رو میزنم، که این چیز درستی نیست. نباید اینطوری باشه. هر لول باید یه جور بتونه خودش رو شواف کنه، ولی انگار اینا خواستن بر اساس اون حرفی که کپکام به دیولپرها زده برن جلو. مثلا بازی توی اون نگاه اول درجا خودش نشون بده که پر از کوالیتیه و اوکی 50% لول‌ها توی اون زباله نیست، مثلا 5-6 تا لوله، ولی بازم خیلی تو مخه و انگار کامل رها شده. ولی تو فضاهای مختلف یه انمی تکراری رو جلوتون میذاره، بازم میتونه حس متفاوتی بده تا یک سری جا اون آخرش که کاملا محیط شبیه به همه، با یک سری انمی دارید هی درگیر میشید، انقدر میزنید تا برسید بالاخره به میشه 19 و 20. و حالا نکتهش هم اینه کامرا اینجا هم حتی میتونه از یه نحوی بد باشه که راجع به این کامرا جلوتر صحبت میکنم، ولی فعلا تو ذهنتون داشته باشید کامرا، ایراد کامرا بالاخره گرفت. یکی از ایرادایی که سر کامرا همین جلوتر گفتم این خیلی خوبه که اصلا دیگه فیکست کامرا نداره. خیلی دوستش دارم. کامرا رو میشه کم جابجا کرد و آزاد دست مخاطبه، ولی یه کاری که فیکس کامرا رو میتونه بکنه اسکیل اون محیط رو خیلی بزرگتر نشون بده و نشون بده که این یتی مثلا چطوری طراحی شده، شاید بتونه اون حس رو بهتر برسونه. و توی کلایفات هم اگر دوربین خیلی بیشتر فاصله داشت شاید بهتر میتونستی متوجه اون اسکیله یا اینکه چیزها چقدر میتونن قشنگ ترن بشیم. حتی یک میشنم این فرصت رو به خودشون میدادن که این فیکس کامرا رو امتحان کنن، میتونه چیز باحالی باشه. یه میشینه کوتاه، اما خب نه، این حرفا می‌خواستم جای دیگه بزنم اما اینجا میزنم و متوجه هستم بازی اکشنه و فوکسش باید اکشن و گیم پلیش باشه. میشه حتی انتظار داستان هم ازش نداشت و باید راجع به بخشی که فوکس داره صحبت کرد، اما چیزی که DMC رو DMC میکنه مشخصاً فقط گیم پلیش نیست، داستان، موزیک، محیط، کرکترها و این چیزها دست به دست هم میدن تا اثر رو بسازن. و من بارها تو ویدیو مختلف هم خواستم راجع به این صحبت کنم که آقا فقط اون یه دونه مثلا پلاته نیست، فقط اون یه دونه دیالوگه نیست، ما باید به تک تک اون چیزایی که اون پکیج در کنار هم داره اهمیت بدیم و حتی کار سخت‌تری هم هستش که 20 تا چیزو بخوای همزمان هندل کنی. متوجه یک سری حرفا میشم که آره آقا بازی اونجایی که ازش انتظار میره دست گل تحویل میده، جایی که ازش انتظار نمیره خیلی چیزها اوکیه و بهش سخت نگیریم. اما وقتی به تاریخچه دیویل میکرایی که توجه میکنم و میبینم چطور این دیویل میکر 5
آخرین فرصتشون میتونه باشه، میتونه آخرین آرکشون باشه، پایانشون باشه و اصلا هم انقدر کوالیتی داره و میخواد داشته باشه، میشه حتی انتظار بیشتری ازش داشت. نمیشه که به یک سری چیزا اشاره نکنم. حتی در رابطه با انمیا متوجه اون دسته هستم که میگن آقا از گیم من فاز آرکید مود میخواستم تا بتونم خیلی یا یک سری انمی و باس های مختلف همین سری یا قدیمی رو جلوم بذارم و باهاشون فایت بدم. یا اصلا چرا وید مثلا توش باس ندارم من پترناشو بفهمم، چون میدونم اون حرف از کجا میاد، به خصوص که ریمیک اثرها اینقدر مطرح نبود اصلا و الان تحتش کپیون میزنیم که آقا کاش کل سری یا دیویل میکر 3 به خصوص ریمیک بشه و تو یه دیویل میکر 5 میگرفتی دیگه تمام شد رفت دیگه، الان کانتنت اضافه هم که نگرفته دیگه. خب منطقیه که بگی اوکی اگه قرار تموم شد دیگه کامل تمامش کن. و برگردیم سر بحث راجع به انمی لول اینا، اون یه دونه میشنه به خصوصی که 3 تا باز تکرار میشن هم مه هم اوکیه. من از این میشنه خیلی بدم میاد، حتی دیویل میکر 3 هم کلی قر زدم، ولی خب اینجا حداقلش اوکیه، حال میده، انقدر کامبت و اون 3 تا باس خوب و اوکی هستن که بگی اوکی اکشن من DMC 5 دارم، این باسام که اونقدر چیزی هستن دوباره اینا رو میزنم قابل گذر. باسا هم که عالیان، گیمیک باس نداری به جز حالا گیلگامش که اونم اونقدر تو مخ نیست. ورجیل یا دانته به عنوان باس عملا ایشین سکیروان و خب این بیشترین پریز و تعریفی که میتونم ازشون بکنم. و تو بحث لول جدا از ست پیس و فضایی که توش قرار میگیریم چقدر بده یا خوبه، با اینکه تو 4 مینی گیم هاش یا گیمیک هاش برای اینکه چطور یه لول رو رد کنیم دیگه زیادی بد عمل میکرد، 5 با توجه به پیشرفتی که داشت میتونست یه مقدار ورایتی به لول ها بده. ببینید من نمیگم اون چیزی که اونجا ایراد بوده و دارم ازش ایراد میگیرم و بیاری اینجا، اگه ایراد بوده چرا میگم برش گردون، در اصل دارم میگم صورت مسئله رو حذف نکن. میدونی میتونست سه جا همون سیکرت میشناشو بیاره جلو که جایی که انمی نیستن فقط حس راه رفتن نداشته باشم، یا مثلا اونجایی که فقط با راکت نیرو میتونی بری بلو رو برداری یه چیز خیلی مخفی نبود، مثلا نشون بده که میتونه همچین کارهایی بکنه. پس میگم تو نسخه قبل اصلا نمیگم پازل پلتفرمی خوب حتما همشون عملی شده، اما میتونستن اینجا جا داشته باشن، ولی اگه قرار بود همون بد باشن همون بهتر که نبودن. اونجایی که حس کردم ویدیو کامله، نمیدونم چرا همچین حسی کردم، چون میدونم که یه هفته دیگه که هیچی، همین فردا پشیمونم. مثلا موضوع دیگه هم گذاشتم با اونم اشاره میکنم و دیگه تمام باورم نمیشه. کات کانتنت. First of all, where is my PvP mode? Where is online bloody palace? Fucking war. چرا اینا رو کامیونیتی مودش رو باید درست کنه، تازه اونم از فایلای خود بازی. تک تک DMC ها کات کانتنت های زیادی داشتن. بعضی از اونها به شکلی بوده که به جای محدودیت تکنولوژی یا هر چیز دیگه حس آن فینیش بودن گیم رو میدادن. تو دیویل میکر 5 هم تقریبا یه همچین چیزی هست. البته اگر از یک سری ساید نگاه کنیم قابل درکتر تصمیم ها، ولی هنوز میدونیم که صرفاً یه حالت اینطور بود که قابلش انجامش ندید. چرا واسه خودم یه درس روز. و البته بگم هر چیزی که توی آرت بوک ما میبینیم کات کانتنت نیست و اینکه همیشه ایده های مختلف تو گیم های مختلف مطرح میشه که حذفشون میتونه به نفع همه باشه، هر چقدر از دور اون کانسپت برای ما باحال به نظر بیاد. مثلا این چیزایی که حذفشون میتونه به نفع همه باشه، کویک تایم ایونت هایی که توی دیویل میکر 1 کات شدن که تو آرت بوک 3142 دیویل میکر هم میتونید شاهدش باشید. و راجع به کات کانتنت و کلا آرت بوک و چی والا واقعا کات کانتنت چقدر به عمد چقدر به عمد نیست، باید توجه داشته باشید که یک سری آرت بوک ها به عمد این طرح‌ها رو میگیرن که فروش بیشتر داشته باشن و کانتنت یونیکی رو ارائه بدن که مخاطب بره اونو بخره. و بعضی از اونا پروژه تموم میشه بعد از اون کشیده میشه. بعضیش اینطوریه ما همچین ایده هایی داشتیم یا حتی از قضا حذف میشه که ملت نگن چرا این الان توی این نسخه نمیاد یا نبود و مخفی میمونه. معمولا چیزای پری پروداکشن یا پست پروداکشن تو آرت بوک ها قرار میگیرن، ولی خب حرفم اینه همیشه همونا سورس خوبی نیستن و باید خیلی چیزا رو مد نظر بگیریم و بعد بگیم چرا فلان چیزو ازمون گرفتید. ولی خب جدا از کات کانتنت، پخش و پلا بودن کانتنت چی؟ که میگم سر این خجالت کشیدن اثر، تاچ سرفیس کردنش و اینا خیلی جاها اذیتم. مثلا میگم اینو جلوتر اشاره کردم که اثر حتی منطق داره راجع میگه چرا دانته هر نسخه وپن هاشو از دست میده. حالا اینو از کجا پیدا میکنی شما؟ یا میری اینترویو کارگردان کاستشو تو خیابونای ژاپن میخری، یا مانگا میخونی، یا انیمه، یا آرت بوک، یا سر همین چیزی که الان گفتم باید بری سراغ دیویل میکر آدیو دراما CD والیوم 1 که خب
اذیته. اما از طرف کات کانتنت بعضی موقع میتونه چیزی مثل موتور به عنوان وپن باشه که از دیویل میکر 2 مد نظر سازنده ها بوده و حتی تو 3 هم دانته موتور داره که تا برسیم به نسخه 5 و اصلا به عجب وپنی هم هست. یه کلاه لعنتی هم اینجا وپنه. اما حالا کات کانتنت دیویل میکر 5 چی بوده که به نظرم انقدر مهم اومده که نه تنها بخوام بهش اشاره کنم، اون اشاره کردنم رو همون حرفم کنم که بازی به نظر من به این کانتنت ها نیاز داشت و خب چون حس کردم نیاز داره سرچ کردم و فهمیدم بله اصلا تو پلنشون بوده، چیز دور از ذهنی هم نبوده، اما به هر دلیلی که هست کات شد. جدای از کوآپ مود که حالا با کمک مادرها و دستکاری ریز فایل کار میکرده و متوجه هم خیلی جاها اون کوآپ مود میتونه بازی رو خراب کنه و هندل کردن چیزها خیلی سخت میتونه باشه، ولی هنوز نمیتونم اینو انکار کنم یا از ذهنم دور کنم که چه پتانسیلی اونجا هست و میشه دیدش که تو وید یا بلادی پلس مثلا یه پلیر دیگه بیاد باهاتون بازی کنید و پی وی پی بزنید. یه مودی بوده که بشه با کاراکتر نیرو، دانته یا وی کل بازی رو رفت به اسم دایورجنس و حتی تو تریلرها میشنی رو نشون دادن که با دانته میرن ولی بازی که میاد مخصوص نیرو بوده. و آره حالا راجع به این کات کانتنت زیاد صحبت کردم، یه ذره بیلد کردم، ولی این دایورجنس به نظر من حتی از اون کوپ هم مهمتره و واقعا نباید میگرفتش از من. چیزای مخفی بازی، موزیک و این دایرکت مولتی پلیر. بازی چیزای مخفی خیلی زیادی داره، چه تو دیالوگ، چه مکانیکاش گرفته، چه موزیک و اینکه چطور استایل میتونه تو یک سری چیزای مشخص تاثیر بذاره و حتی متوجهش هم نشی. اما میدونید چی از هم مخفی تره؟ این دایرکت مولتی پلیر. اصلا چرا اینو میگم؟ بازی جوری طراحی شده که یک سری میشن های به خصوص رو شما آنلاین پلی میدید و میشن هایی که حق انتخاب دارید، مثلا شما نیرو رو برمی‌داری، اگه یک نفر دیگه وی رو برداره یا میشنش یه جوری باشه که اون لوکیشنه با شما هم مسیر بشه، میتونید دورا دور هم دیگه رو ببینید که چطور پلی میدید و در انتهای بازی که میشن تمام شه حتی ووتاپ به هم بدید به کسی که بازیشو دیدید، اما انقدر دور از چشمه و اصلا دیده نمیشه که برای همین میگن مخفیه. و هنوزم که هنوز من بازی کردم به خاطر اینکه بازی پلیر بیس داره، به پلیرهای مختلفی میخورم که از دور میبینمشون و میشینم نگاهشون میکنم ولی اصلا معلوم چه غلطی دارم کنم و اکچولی میفهمم که نمیخواستم بازی کوآپ باشه چون من میخوام استایل کنم و اگه یه نفر دیگه بیاد اونو خراب کنه کلا همه چی میپاچه و اوکیه که از دور یه کشتی رو نگاه کنم گذر میکنه دیگه. ولی به عنوان کسی که تو ویدیو تاپ 5 گفته این دایرکت مولتی پلیر بازی رو خیلی دوست داره و گذاشته همون اول حس میکنم اینجا بهتر میتونست عملی بشه، ولی فعلا جز اشاره چیزی ندارم راجبش بکنم. و در ادامه میتونم بگم بازی به خاطر فرمول و سبک پلی که داره یک سری چیزا رو مخفی تو خودش نگه میداره و به ذهنتون هم نمیرسه امتحان کنید یا پیداشون کنید و وقتی پیدا میشن هم چون اونقدر بیگ دیل نیستن، بعضی هاشون نه همشون، اینطوریه که ای بابا کاش حداقل میتونستم جوری متوجه بشم یا بازی کمک کنه که بخوام دنبال این هیدن فیچرها باشم. مثلا 20 تا هیدن فیچر داره، دو تاشو خود بازی من بگه که مثلا یه نگه بگه ها میگه آقا من همچین یه جوری نمیدونم جلو من بذاره که آقا همچین کارایی میتونی بکنی، همچین حرکتایی میتونی، مخفیه و تا این اجازه رو مخاطب بده که ببینه چطور میتونه این چیزا رو پیدا کنه. بعضیش به نظرم مشخص تره، هرچند اگه دقت نکنید اصلا متوجه نمیشید. مثلا تو میشن 20 وقتی با نیرو ورجین رو گرب میکنید در حالی که تو دیویل تریگر خودتون هستید، لیریک موزیک یک جایی به خصوص که به نظر خالی بوده کامل پخش میشه و توی این پخش موزیک هم اصلا نمیتونه اونطور که باید به نظرم کاری که میخواد رو بکنه توی مچ شدن با گیم پلی و استایل که خب نمیدونم چی میشه گفت راجبش. موزیک بازی یک سری جا به فرگمنت های مختلفی تقسیم شده و اینا هی سوار بر هم میشن تا اون چیزی که باید رو به شما تحویل بدن، اما یک سری المان ها میتونن این تجربه موزیک رو کاملا خراب کنن که به نظرم کاملا دیساپوینتینگه. هرچند رو دیفیکالتی بالا یک سری چیزا بهتر فیکس میشه، اما هنوزم میتونه آزاردهنده باشه و این چیزی که میگم آزاردهنده حتی یه چیز مخفی هم نیست. شما برای شنیدن موزیک و لذت بردن ازش بهتر هر چی سریعتر اسس کنید یا اونقدی نگه دارید که موزیک به دراپش برسه و احتمالاً نمیشه، مخصوصا اگه ورژن برداشته باشید و رو دیفیکالتی پایین‌تر باشید. حتی رو دیفیکالتی سان آف اسپارتا هم این از یه سری جاها بر من خراب میشد. یه سری جاها انقدر انمی زیاده یا دیفالت طول میکشه که دیگه حالا رنگ مهم نباشه، یا یک سری جاها انگار هیچ موزیکی نمیشاید، هی قطع میشه. میدونی کلا راجع به موزیکای بازی میتونن خیلی کامپلکس تر از اون چیزای لایسنسی که بیرون میشنویم باشن و اون فرم ادپتیو میوزیک رو به خودشون بگیرن، اما نمیتونن اون جذابیت رو داشته باشن. اینجا تا حدی اون پیچیدگی طراحی رو با این فرم موزیک ادپتیو و درگیر بودنش با گیم پلی داریم، هم جذاب بودنش رو،
حداقلش اینه با اینکه موزیک خیلی جا قطع میشه یا نمیتونه اونطور که باید خودشو پرزنت کنه، موزیک بازی عالیه. البته اگه کلا زیر رنگ A نباشید و هیچی نشنوید یا رندوم ورس بشنوید، چون احتمالاً فکر می‌کنید موزیک بازی خیلی بده. بازی میخواد همینطوری به روش مختلف وقتی بهتر بازی می‌کنید بهتون ریوارد بده که خب یک سری جاها میدونید چون مشخصه انگار میتونه این قضیه رو خراب کنه. مثلا یه چیزی مثل متال هلسینگر از اول چون مشخصه که من بد بازی کنم موزیک نمیشنوم، وکال نمیشنوم، اینسترومنت ها اضافه نمیشن، میدونم که ایراد کار منم. ولی اینجا اگه من میس نداده باشم بازی همین چیزی اصلا توضیح نمیده. هرچند با اومدن فایر اینسایت برای دی ام سی موبایل میتونم بگم جای یه سری ترک واقعا خالیه و چه خوب میشد یه دونه ترک مثلا همینو داشتیم. یه کار اصلا خیلی وای اصلا چیزم در رفت. کارهای بیشتری میشد با این موزیک کرد، مخصوصا که باید در نظر گرفت اگه ورژیل DLC باشه و بعد یه مدت اضافه شده به بازی، دورا دور میشه گفت بازی 3 تا ترک بیشتر نداره که خوبن، ولی خب میتونست جای بیشتری باشه. مخصوصا میگم این فایرینگ سایده اصلا و حداقل راجع به همین موزیکایی که بازی داره بخوام تکنیکال تر یا بیشتر صحبت کنم میفرستمتون سراغ الکس. من اون گوخوری رو نمیکنم حداقل، ولی همینطوری بخوام بگم هر کدوم رو به نحو خودشون دوست داشتم و فرصت بدید بهم، شاید بعداً راجبش صحبت کنم، به خصوص که میخوام یک سری ویدیو مخصوص موزیک درست کنم که اولیش الدرینگ بود و یهویی شد و چون حسابش نمیکنم ترجیح اینه اولیش برزک باشه. حالا ببینیم چی میشه. همینقدر میتونم بگم که من از وقتی دیویل میکر 5 اومده دیویل تریگر رو دارم گوش میدم. خیلی موزیک خوبیه، لیریک و کلا حسش جوریه رو خیلی چیزا میشه گذاشت و به اون فاز من کاراکتر اجی هستم یا عملا خود نیرو هم میخوره که خب چی بهتر از این. ولی از طرفی حس انسانگونه رو هم با وکال خوبش داره. تمش رو یکم اسلو کنی میتونه خیلی دارک بشه و فاز دارک سولزی قشنگ به خودش میگیره. اون لیر خیلی ریزی که اونجا هست نمیدونم چقدر از عمده ولی خیلی جذابه و آهنگا به شدت فکر شدن. کلا اگه ویدیو خود کیسی راجع به اینکه چطور موزیکا ساخته شدن رو نبینید، هم موزیک به خودی خود خیلی سلف اویره و مشخصه که چطور کاراکتر رو تعریف میکنه، چطور میدونه کاراکترها رو پلی دادن چه حسی داره و دقیقاً همون رو میسازه که عالیه. ولی مثلا کیسی تو ویدیویی که برید لایت رو بریک داون میکنه میگه من فقط می‌خواستم این موزیک بدس بسازم و یه ویژن خاصی داشتم، ولی کپکام مثلا با خطی که بهم داد و جدای از بدس بودن می‌خواستم شخصیت ورجیل رو توی اون موزیک بذارم، تونستم به این موزیک برسم که فهمیدم مثلا حالا چقدر میتونم بهتر مثلا در بیارم این ترکو. برید لایت که اصلا مشخصه. ساب هیومن هم اوکیه، به نظرم جا داشت یک کم بهتر باشه ولی اوکیه، دوستش دارم و آهنگ وی هم این وسط اینو نمی‌کنم، صرفا نمیگم بد بود ولی عالی هم نبود. آهنگ خوبیه که به کاراکترم میخوره و شنیدنش لذت بخشه، اما کلیت وی همونطور که جلوتر گفتم به خاطر بقیه کاراکترها دراب میشه و خب اون انتظار بیشتره یه سر جا خراب میکنه. مگه نه آهنگش همینطوری من دوست دارم، لذت میبرم. و خدای من مگه میشه به موزیک اشاره کرد و متشکل نبود از جوک باکس بازی؟ اگه کسی استفاده نکرد از جوک باکس بازی باید بگم ریدی گلم. خدا رو شکر یادم نرفت بهش اشاره کنم، مگر نه یه شب که یادم میافتاد خودم میزدم. واقعا جوک باکس بازی واقعا خوبه و کاش میتونست سری آپشن‌های بیشتری بده، ولی خب وجودش لذت بخش. کلاً گالری، جوک باکس و یک سری چیزای این شکلی خیلی تو گیما به نظر من نیازه. مثلا شما تکن 8 رو که باز میکنید میرید توی گالری، انارتای تکن 7 هم اونجا هست، اونا رو هم میتونید ببینید. یه سری آرت های تکن 8 هست که طرفدارا کشیدن. حالا جدای از اون جوک باکس داره، کل موزیک سری رو میتونید بشنوید، میتونید ست کنید که کجا بشنوید. او مای گاد عالیه. حداقل تو بازی فایتینگ اولین جایی که مثلا من اینو دیدم تو گیلتی گیر بود که ایول من میتونم با این کاراکتر مثلا فایت بدم با موزیک فلان بازی، نه فلان کاراکتر، البته از سری خودشونو نگن یه بازی دیگه. و تکن کلا مثال خوبیه برای این قضیه چون به نظرم اوکی هندل میکنه، همون جوک باکسر داره، هم گالری داره، هم میره توی گالریش سامری تکن 1 تا 8 کامل داره و نمیترسه از اینکه کاتسین گیم قبلیشو بهت نشون بده و بگه ای وای اونا رو حالا باید ریمیک کنم. نه، همونا رو بهت نشون میده، هیچ اشکالی نداره و این چیزام خیلی مهمه و لذت بخشه. و بریم سراغ مسئله بعدی، DRM، مصرفگرایی و اسپشیال ادیشن. مگه میشد به این قضیه اشاره نکنم؟ شما
تو DMC نینجا توری که عملا همه چی رو داری از دست میدی به واسطه انحصاری بودن دفینیتیو ادیشن برای کنسولا. میدونستی اینو اصلا؟ اینجا هم بر اساس چیزایی که من دنبال کردم ورجیل قرار بوده فقط برای کنسول باشه، کلیت اسپشیال ادیشن انحصاری کنسوله، ولی بعدن فقط با ورجیل کنار میان و اونو برای پی سی میدن. اما اون کاتسینای مخصوص مدل لژندری دارک نایت، خود مدل لژندری دارک نایت که فوق العاده است، خیلی تجربه بازی واسهتون خفن تر میکنه. اصلا باورتون نمیشه چقدر حال میده. یا توربو مود و هر چیز دیگه که اون ادیشن گرفته یا میتونسته بگیره پشت یک انحصار طلبی کنسول قفل میشه که به شدت رقیقه به نظرم. و راجع به دیارم این مسئله مدرن تره، قطعا اون کسایی که قبلا این اثر رو ریویو کردن نمیتونن راجعش صحبت کنن، پس چرا که من میتونم اینجا راجعش صحبت کنم. میتونست موضوع یه ویدیو دیگه باشه، شاید همین بخشو کات کنم و یه ویدیو دیگه بذارم و بگم که اوکی اگه میخواید کامل راجع به دیویل میکر بدونید برید اون ویدیو رو ببینید، ولی خب این یه موضوعی که میشه کامل جدا باشه دیگه. چی دارم میگم؟ دنوو که خیلی وقت رو همه گیم‌ها هست، اما بعدم نمیاد اینجا حتی کوتاه هم که شده اشاره کنم. دیارم انیگما برام احمقانه است واقعا. اصلا نمیدونم چه جوری داره روی یه سری گیم‌ها میره. بهتره راجبش سرچ کنید. گیم های بد، کمپانی های بد وقتی از اول بد باشن اونقدر جای بحثی نمیذاره، ولی عجیبه که اثرهای خوبی مثل مانستر هانتر رایز، دیویل میکر 5 تنها کسی که میتونه خرابشون کنه خود کپکام با سیاستاش و برام یک سری جا ترسناکه که نمیدونم ولی جای فکر داره. من میدونم دیویل میکر 5 چه جمیه، میدونم چقدر خوبه، میدونم میخوام محتواش رو مصرف کنم و باهاش وقت بگذرونم، اما از طرفی سیاست پشتش و خوب بودن پروداکت باعث میشه به یک سری چیزا اهمیت ندم که واقعا هم اهمیت دارن و حس میکنم صنعت هم اینو میدونه. خیلی وقتی که میدونسته فقط اون سیاست‌های بعد پروداکت‌های خوبی نداشتن. من توجه نکردم پروداکشن نهایی اگه خیلی خوب باشه، هر چقدر پشت صحنه همه چی بد باشه یا حتی پابلیک باشه همه چی، کسی به قضیه اهمیت نمیده و به مصرف کردن ادامه میدن که خب اینجا جاش نیست. اما نمیتونستم اشاره نکنم و تنفر خودم از یک سری سیاست‌ها نشون ندم. اما چه فایده؟ مثل اینونه بگی دیکتو دهنم نکن بدم میاد، ولی آخرش بخوای که اون تو دهنت باشه. واقعا همینه. یعنی اصلا چی میتونم بگم راجع به این قضیه؟ و راجع به فروش یک سری چیزای بازی هم می‌خواستم صحبت کنم که من ترسون ای وا این چرا داره رد اورب با یک سری اسکینا رو میفروشه، پولی که خوشحالم حداقل تو DMC 5 حس اسکم شدن بهم نداد و میشه بدون پول اضافه خرج کردن همه کانتنت‌های بازی رو آنلاک کرد به جز DLC که خب DLC مشخصا. ولی خب کلا کپکام این کارو مثل این که از اون زمان داشته می‌کرده و من توجه نکردم. فکر می‌کردم فقط رزیدنت ایول 4 ریمیک احمقانه بود، این چیزایی که با پول واقعی میفروخت و خب دیفیکالتی کم می‌کردم الان با پول بیشتر دادن. و حتی به نظرم جای اشاره داشت شما فرض کن برای ایموت هر کاراکتر 3 میلیون رد اوربه، بعد اون 1 میلیون رد اورب $20، یعنی هر تانت $60. اوکی تانتا رو تکی بخری بعضیش مثلا 5-6 دلاره، ولی خب فرض کنید فقط رد اورب نباشه که پشت این پول دادن قفل بشه و خب خیلی کثافت این قضیه. نمونهش یاکوزا لایک دراگون اینفینیت ولف یا یاکوزا 8 دوستم خرید و موقعی که خرید ما اینطوری بودیم ما دیلوکس بخریم یا نورمال ادیشن بخریم. دیلوکس ادیشن فقط نیو گیم پلاس نداره دیگه، اوکی اشکالی نداره. یه سری دانجن هم که اصلا مهم نیست، ولی تو توضیحاتش زده که نیو گیم پلاس این ان مور. اون مور چیه؟ و الان که دوستان بعد 100 ساعت بازی رو تمام کردیم اینه نصف اچیومنت های بازی نیست، بازی دیفیکالتی نداره و برای باز کردن دیفیکالتی باید شما دیلوکس ادیشن بخرید. خواهش میکنم راجع به این یاکوزا 8 بیشتر سرچ کنید. و نه واقعا نه. یکی دیگه از مشکل بازی که باز الان یادم اومد استایل رنگ که تنها فاکتورش استایلش بازی کردن الان خیلی بهتره به نظرم تا اینکه تو مپ بگردم رد اورب فارم کنم یا اسپید ران کنم دائما. هرچند به نظرم یه تایمینگ گذاشتن بد نمیشد حتی اگه فاکتور نکنه، چون اسپید ران معمولا یه چاشنی اضافه است که کمک میکنه پلیر رو بخواد دوباره امتحان کنه. اما جدای از اون تو میشن 10 12 و 18 این سیستم رنگ اصلا یه سری جواب نمیده. اگه یک سری جاها که انمی کمتر هست باهاشون درگیر نشید راحت تر اسم میگیرید به خاطر سیستمی که کار میکنه و تقسیم میکنه این میانگینو. این احمقانه است که انمی زیاد نباشه، مثلا شما بهتره بیخیال شید برید جای دیگه درگیر شید که اون اوریج رنگ درگیریتون بیشتر باشه برای بیلد اپ کردن. این یه تریکه که باید یاد بگیرید اگه خواستید آل اس کنید. خب این عجیب اشتباهه برای گیمی که تو باید
همه نمی‌ها رو بزنی استایلش بازی کنی، ولی دیگه کاریه که شد. یه سه جا حس آرمور کور 6 میده که هر میشین یه فاکتور متفاوتی داره برای اس کردن. باز خوبه، هر میشین یه فاکتور متفاوت داره، ولی چون نمیفهمید چیه میتونه آزاردهنده باشه. باز حس میکنم حداقل آرمور کور 6 اونجا اون رنگ آخر میشن دادن رو بهتر شاید عملی میکنه. یه ایراد دیگه هم که اون زمان که بازی اومده بود و حتی الان خیلی گرفتن و دو کامله، پس چرا کامل ترش نکنیم، اینه که میگن بازی 15 ساعت گیم پلیه، پس کافیه برای $60. عزیزم وای وای، نمیشه که هر گیم ویچر 3 باشه. این یک. دو، اینکه شما اگه به کانتنت گیم توجه کنی، درسته که یک سری جا اضافی یا کم به نظر میاد، اما چرا همین ایراد سر گیم فایتینگ نمیگیری؟ میخوام اون مایندستتون عوض کنی که کلا 4 ساعت کانتنته، بعدش تموم میشه دیگه. اما واقعا تموم نمیشه. شما تا 2000 ساعت هم میتونید بازی کنید اگه بخواید فقط 2 تا کاراکتر رو مستر بشید توش، و اصلا نوعی که بازی داره کانتنت میده و چندین باری که شما باید بازی کنید دیگه حداقل کانتنت بازی رو 50 ساعت میکنه. و بازم چیز ترسناکی نیست. شما نخواهید چیزی یاد بگیرید، نخواهید کامپلیت کنید چیزی، هم باز میتونید 50 ساعت راحت بازی کنید به خاطر ریپلیبیلیتی خیلی خوبی داره و من ریپلیبیلیتی رو ترجیح میدم به طولانی بودن اما یک بار تجربه کردن، اونم با کلی فیلر که همیشه نه ها. ولی خب نمونه سر آمور کورشیش هم میگفتم وای چقدر کوتاهه، در صورتی که اون گیم رو با تقریب خوب 70% که من ویدیو دیدم تموم نکرده بودن. هیچ کدوم از یوتیوبری که وظیفه‌ش اینه اگه قرار نقد کنه بازی رو تمام کنه و تازه افتخارم میکردم به این قضیه، 1/3 بازی رو رفته بودن. که خب یک سری جا به خاطر اون تیری که کردیته که کردیت رول رو میبینی پیش خود میگه بازی تمام شد دیگه. و تازه اگه بگیم کلا همونه هم انقدر خفنه که باز میرید دوباره میشن ها رو امتحان میکنید، حتی اگه ورایتی نباشه، حتی اگه کومبو دایورسیتی نباشه، حتی اگه چیزها رو به صورت متفاوت نتونید امتحان کنید، به خاطر کوتاه بودن بازی و انقدر خفن بودنش چندین بار بازیش میکنید. دلیل‌های مختلفی هست که کلا بتونم این قضیه رو نقض کنم و شما هم حرف من احتمالاً میتونید یه جوری کانتر کنید. و کلا میگم اگه قراره با یه بار کردیت رول دیدن بیخیال بازی بشید، نمیگم DMC یا امثال این گیم ها، کلا گیم و یک سری جاها بیخیال شید و اون بار رو از دوش خودتون بردارید. چرا خودتون رو اذیت میکنید؟ این بخش و بخش های دیگه هم دقیقاً از همونان که باید یه ویدیو مجزا راجبشون درست میکردم و اهمیت این چیزا رو میذارم برای بعدن و نمیگم هم ریپلیبیلیتی اوور د کانتنت همیشه، ولی خب یه چند تا چیز رندوم دیگه. این که میگم بازی با مشینگ، آره میتونه باشه، ولی حتی حدس هم نمیتونید بزنید که چقدر این استیگمنت احمقانه است. و مقایسش با شیفو اتفاقا دوستش هم دارم، خیلی دوستش دارم. بازی بهتری ولی چون اسلوتره و دقت بیشتری میخواد برای کامبو زدن. یک سری حرفا که یه سری رسانه ها میزنن ترسناکه، چون که رسانه از این منتقده ای بابا. و اگه یه نفر میگه بازی راحته یا بات ماشینگه، خب I gotta say you're missing the point of the game. یا میگن داستان خیلی بده، اما به چه بهونه؟ ژاپنیا out of touch هن. لما حداقل اینجور قضایا رو دیگه نداریم. با محبوبیت صنعت ویدیو گیم و بیشتر شدن مخاطب‌ها به طرز وحشتناکی بعد از پندمیک و اینکه میبینیم الان اتفاقا دقیقاً اون محتوای ژاپنی JRPG ها و چیزای این شکلی دارن رول میکنن. متوجه یک سری ایرادها و سوالها هستم. Why didn't they make a game with just Dante? Why does the game have 3 playable characters? Why is Griffin not annoying? Why is Nico so annoying? Why do I have to fight the same Urizen battle 3 times? Is this the compromise I have to make because they didn't include a boss rush in this game? Wait a minute. Why does Urizen look so bored? If Urizen doesn't care, why should I care? Why can't I fight Urizen instead of this stupid rock candy swizzle stick? Where's Morrison been? Why is Morrison back? Why is Morrison black? Why does Yamato have the power to separate man from devil now? Why hasn't getting stabbed with Yamato separated Dante's human and devil halves? Why hasn't getting stabbed with Rebellion activated Dante's sin devil trigger before? What is his sin devil trigger? And why is it stronger than Urizen's plot fruit? If Dante's sin trigger is stronger than Urizen's plot fruit, why didn't Virgil stab himself with Rebellion instead? Virgil has a sin devil trigger for him at the end anyway. How? Are they just making this shit up as they go along? Where the fuck is Dante's amulet? Do we not talk about the amulet anymore? Why is blood now the source of Demon's power? Does anyone care that Virgil killed an entire city? Is Dante just aloof or does he have no idea what's going on? If the van is indestructible, why don't they just stay there?
Also, why doesn't Lady ever leave the van? When did Lady get her clothes back? Why is she wearing a jumpsuit if they had her real clothes? Where do Trish's clothes come from? Where do V's clothes come from? Why does Lady look so young? Why does Dante look so old? Since when does Lady take orders from Nero? Why is she so boring? Why is she such a bitch? Why didn't Dante ever tell Nero that Virgil was his father? Why didn't he ever tell Virgil that Eva loved him? Why would Eva put Dante in a closet in a house that's on fire and then tell him to change his name and start a new life? Did she know she was about to be crushed off screen by a wooden beam for no reason? Why is Virgil so stupid? Why is fighting Dante all he cares about now? Is the only reason Dante and Virgil can't stop fighting so that Nero can have that big moment at the end where he says stop fighting and then proceeds to fight both of them to stop them from the initial fighting? Why does Virgil say that he doesn't care about his son when fighting Dante, but then immediately tells Dante, Nero is my son. Yeah, dumbass. why is Virgil alive? Why does Dante decide to stay in the underworld? Why do Dante and Virgil walk away to cut down the clip floff like it was their plan all along, even though they've never talked about it before? If all they had to do was sever the clip clop roots, why did we waste so much time fighting Urizen? If Nero's never seen Virgil before, why does he wear a hood to hide his identity? At the very least, Nero would think that it was Dante, but wouldn't that help Virgil ambush him? Is Nero's arm his arm, or is Yamato his arm? Nero's absorbed a lot of stuff before, so why does it specifically turn into Yamato and not all the other stuff? Why doesn't V tell anyone that he's Virgil? Or did he tell Dante? If Dante did know that Urizen was Virgil, why doesn't he tell Trish or Lady? Why doesn't anyone in this game communicate vital information to each other? Why is Dante's business failing? Why isn't Trish at the Devil May Cry anymore? Is it because Dante sucks at everything now? Why does Dante fail to stop something easily preventable from happening long enough to dramatically run to stop it, even though it's already happening? Like 3 times? Damn it. Why is Dante so dumb? Why did they move DMC4 to after DMC2? Last we saw Dante in DMC2, he was on a motorcycle. Why tease Dante's return on a motorcycle if it wasn't because he escaped the demon world? Did they just build a motorcycle weapon into the game and only realize that fans thought it was after DMC2 after the fact and then say, oops, actually DMC4 is after DMC2 now because they forgot? If Dante hasn't been trapped in the underworld all this time, why does he look so crappy? Why is fighting Dante all he cares about now? Why is fighting the only reason Dante can't stop fighting? Okay, look, a lot of my frustration really does come from a place of love, but along with my OCD desire for everything to make sense, what really makes DMC5 such an obsessive head scratcher for me is discovering how little effort almost every aspect of this game seems to have had outside of the graphics and the fighting engine. For a game that I was hoping would like really knock my socks off and prove me wrong, the end result is kind of insulting. و الان مثلا میگم درگیری های این بنده خدا رو نگاه کنید، یک سریاش کاملا برطرف میشه با یک سری ناول ها، این انیمه رو دیدن، اون مانگا رو دیدن، اون سیدی رو گوش دادن و وقتی دیویل میکر 5 اصلا کل بازی ها رو فقط به تنهایی بازی میکنی، خب اوکیه که یک سری از این سوالا واسط ایجاد بشه، چرا که نه؟ منم حتی یه لیتس پلی هم نکنید هی سوالای مختلف واسم درست میشد، ولی اینو نشون دادم که بگم آره میفهمم چه درگیری هست، چه سوالایی مطرح میشه، کدوماش به بهونه ناول و این چیزا حل میشه و کدوماش حل نمیشه. یک سری ایرادا به نظر من خیلی اشتباهه اصلا مطرح کردنشون، حتی به خاطر اینکه you are missing the point. یک سری سوال هم که میدونیم همیشه مطرح میشه که بهونه‌ای باشه برای اینکه برینیم به اثرا، مخصوصا که کلا هی به مرور آنتی فنا بیشتر میشن و اون تاکسیسیتی انقدر بیشتر میشه تا اون سطحی که نمیشه فانداش صحبت کردن راجع به چیزایی که دوست داریم، چه فیلم باشه چه کتاب باشه، و نمیشه اون بحث خیلی باحال و جذابی رو داشت که اوکی کدوم طرفدارهای یک سری چیزا رو متفاوت دیدن و دیگه تقریبا کافی نیستش که بگید دوست دارم یا ندارم فلان اثر رو به خاطر این مثلا. و الان ترجیحمون اینه مثلا رو قبر اون چیزهایی که مردن برقصیم و راجع به چیزهایی که ازشون متنفریم صحبت کنیم یا دلیلهایی به وجود بیاریم که از اون چیز متنفر باشیم. حالا این ویدیویی که من نشون دادم این رفیقمون 50 دقیقه صحبت میکنه و چیزهای منطقی تری رو مطرح میکنه، ولی نشون دادم که بگم بهونه های مختلفی استفاده میشه یک سجا به DMC5 ریده بشه که
تا خودتون تجربه نکنید متوجه نمیشید. یک سری از اینا رو بهتره بیخیال بشید، چون دویل میکر 5 هنوزم مخاطبایی رو داره که ازش متنفرن و تا الان من نتونستم دلیل منطقی ازشون بشنوم، یا بعضی موقع اون دلیل منطقی رو استفاده میکنن به بهونه اون احساسی که خودشون دارن و میدونن دلیلشون واقعا همچین چیزی نیست. صرفا حال نمیکنم وای چرا اینجا دست مایکل جکسون میره. ولی خب چیزی که بده واقعا لودینگ بازیه. خلاصه از اینجا به بعد دیگه پرت و پلا زیاد میشه گفت. میتونست کامبو کرییت داشته باشه و بیشتر تو ترینینگ مانور بده تا به بهونه مختلف کامیونیتی رو که بیشتر نگه می‌داره، هیچ به پلیرهای جدید هم کمک کنه. اما هنوز همون وید هم خیلی کمک میکنه و به شدت کارآمده و فقط کاش میشد اونجا یه باس بیشتر داشت. هنوزم میتونست چیزایی مثل فریم دیتا و چیزای ادوانس تر داشته باشه. But believe me, void is godsend. و میدونید به چی اشاره نکردم که همه اول میکنن من آخر؟ گرافیک بازی هم واقعا خوبه. با اینکه یک سری جا میتونه خمیری طور باشه یا از یه میشینه به بعد فقط یک سری سنگه. الان اگه میخواید برید سراغش حتما اولترا بازی کنید و کامرا هم که دیگه واقعا فیکسه، دلخواه خودتون تغییرش بدید باش ور برید. هر چند دیدم با کامرا هم بعضی ایراد داشته باشن، نه به خاطر فیکست کامرا بودنش، به خاطر اینکه بیش از حد داره نشون میده. تو نسخه های قبلی میتونستی جوری و جایی فایت بدی که یک سری انیمیا تو آف کامرا قرار بگیرن و اینطوری فرصت نفس کشیدن به خودتون بدید و اونا اتک ندن. اما اینجا کامل نشون میده همه چی رو و خب من تست نکردم ببینم انیمی آف کامرا باشه اتک میده یا نه، چون دیگه همه انیمیا تو کامران و باید حواستون بیشتر باشه. و اینکه اصلا چرا در حال حرکت تو نسخه 4 و 5 نمیشه لاکان رو عوض کرد رو انیمی که تو مخت، نمیدونم چرا اینجوریه و شاید دارم اشتباه میکنم. ولی خب کلا دیدن این گیم و اینکه از زمان رزیدنت ایول 2 به بعد داره میترکونه کپکام، اونم همچین کمپانی که میتونه منفور باشه خیلی جا اما اثر خیلی خوبی داره و سر هر نسخه یک کامبک دارن میزنن یه جور شیرینه، چه رزیدنت ایول 4 ریمیک باشه، چه دیویل میکر 5، چه سی فایتر 6. و فکر نمیکنم چیزی باشه که بگم باورتون نمیشه و بگید واقعا باورم نمیشد، ولی حتی خیلی بیشتر از این میشه راجع به گیم صحبت کرد. اما من دیگه نمیکشم، خسته شدم و فعلا اینا مد نظرم بود یا حداقل یادم مونده بود. بذارید بعدن خودم با هرچی اشاره نکردم بهش که این ویدیو کامل باشه فشار بخورم. بازم خوبه که حداقل دانته بریتیش نشد و این مسیری که طی کرده به خودی خود بدون توجه به کلی جزئیات هم هنوز جذاب و دوست داشتنیه و واقعا لاو لتریه که هر چی راجبش کم می نوشتم حس میکردم دارم کم لطفی میکنم. It's fun, it's good, got some good cutscene, snappy shit that you wish it was more. That's amazing. حتی یه ویدیو شورت درست کردم راجع واسه گریفن چطور اون میشن هم لاو لتریه به DMC1 هم چطور دانته جلو تروما ورجی قرار میگیره. اصلا خیلی چیز باحالی داره، چند تا واقعا فن سرویس عالی داره. اون کانتنت پری ویژوالایز بازی رو هم به هیچ وجه از دست ندید، مخصوصا که دیگه همون اول ویدیو بحث کاتسین دایرکتور بازی رو کردم. نتیجه در کل اینه که بازی یک سری جاها به نظر راش شده میاد، میتونه اسپیسینگ بهتری داشته باشه، اما اگه همینجا کل سری تمام شه واقعا باش اوکی‌ام. خوشحالم که نسخه 4 اون پسینگ تورچ نشد و 5 دوباره یک سری چیزها رو باز تعریف و فیکس کرد. خیلی چیزها میتونست اشتباه بره که خب نه fucking پیک فیکشن. و اگه یه گیم خاصی مد نظرتون هست که دوست دارید من پلی بدم و راجبش صحبت کنم پیشنهاد بدید و سعی میکنم یه جور سراغشون برم که اذیت هم نشم و 1000 تا بازی رو سرم نریزه. یعنی مثلا 10 تا گیم پیشنهاد دادید بین همون 10 تا هم دوباره بپرسم که اوکی کدوم اولویت تر. و همین، امیدوارم از ویدیو راضی بوده باشید. امیدوارم در حق این گیم کمکاری نکرده باشم. فکر کنم یه چیز جلوتر گفتم کم لطفی شد، کمکاری، مخصوصا که صحبت راجع به این آثار سخته و اون پروسه ویدیو درست کردن راجع به همچین اثرایی که بعد به 1000 چیز اشاره کنم واقعا عذاب آوره. توی یه ویدیو دیگه راجع به این قضیه اشاره کردم و خدا رو شکر اینجا نیاز نیست دوباره توضیح بدم، برید اون رو ببینید. فکر کنم ویدیو چیز آپدیت چنله. ولی در کل امیدوارم این چند ساعتی که پیش من بودید و لذت برده باشید، اینطوری باشید که ایول damn son. و ممنون میشم ازتون اگه این وقت رو گذاشتید. فردا پس فردا کامنت بذار که ریدم پس کلت انقدر طولانی بود، ولی یه کامنتی بذارید موجب خوشحالی من میشه. و آره دیگه حالا
دوست دارم دنبال یه سری فیدبک ها باشم، ولی ویدیو چون یه سری جا شاخه به شاخه میتونه باشه، حس میکنم اذیت میشه اگه بخواد فیدبک بدید و واقعا ولش کن، مهم نیست، اذیت نکنید. anyway دونیت کنید بهش ریمیت. اون کسایی که ریمیت دونیت کردن اسمشون میارم رو صفحه. فعلا هیچ کی دونیت نکرده، ولی خب همین. شب و روزگار خوش.